علیرغم رنج بسیار زیاد کیفش هم کردم. شغل من چیه؟ یه وقت اسم میگم من برنامه نویسم، خب میتونم عوض کنم. شاطر نونوا هم میتونم عوض کنم. من چی رو عوض کنم؟ من همینم. من نمیتونم از این موقعیت پردردسر بیرون بیام و بگم که یه همسر خوب و یه پدر خوب میشم. کاملا از بین میرم. یعنی به من بگن چه کار دیگه‌ای بلدی؟ همینو بلدم. که تسهیلگر بشی برای اینکه گفتگوهایی رقم بزنی. آره. برای مخاطب پر از یادگیری باشه، پر از ایجاد سوال جدید باشه. آیندهش رو چجوری داری می‌بینی؟ خیلی دوست دارم که آزاد توی یه محیط 60-70 نفره آمفی‌تئاتری خیلی گرم بتونه بحثا رو اونجا انجام بده. ببین اینا مسائل مختلف کشور، مسائل فردی، اجتماعی، فرهنگی اینا واقعاً به سطح جنون میرسونه. فقط داریم تخلیه میکنیم خودمونو. کنجکاوی در موردشون یا مواجهه باشون؟ همه جور. یعنی یه ملغمه ایه. یعنی خب آقا یعنی یه کاری بکنیم دیگه، بعد یه کاری شده گفتگو. وقتی اون گفتگوهای تک نفره که با این آدم‌ها داشتی تبدیل شد حالا به پلتفرمی که هر دو نظر و نگاه رو با هم داشتی، کنار هم می‌دیدی، چه تفاوتی برات ایجاد شد؟ شما عمیق‌تر میتونی این مسئله رو بررسی بکنی. مورد به مورد آدما با هم فرق میکنن، نوع طرح نگاه‌هاشون با هم فرق میکنه. میزبان یا طراح گفتگو تو این بخش واقعاً خیلی نقش داره. ممکنه جواب خیلی از سوالا رو ندونه، ولی باید تصویر روشنی از سوالات داشته باشه. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو است با مهدی احمدی، یادآور میشم ما در این پرونده قصد این رو داریم تا علاقه‌مندان به گفتگو رو با مباحث جدیدی از زوایای مختلف در مورد گفتگو آشنا کنیم. اگر براتون دغدغه است که گفتگو کننده بهتری بشید، شنونده فعالی بشید، کل این مجموعه میتونه براتون کارگشا و راهگشا باشه. بریم ببینیم با مهدی احمدی در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم تو. چطوری مهدی جان؟ مخلصم. خیلی ممنون که دعوتمون رو قبول کردی، به کوزی کورنر اومدی. سلامت باشی، خوشحالم خدمتتم. لطف داری. الان اگه اشتباه نکنم 12-13 ساله متمرکز هستی روی گفتگو. آره. از مدرسه آزادفکری که کار رو شروع کردید، گفتگوهای حضوری که مهمان‌ها می اومدن، حالا چند نفره یا تک نفره، حالا درس گفتار یک موضوعی رو پیش می بردن تا رسیدید به نقطه امروز رسانه آزاد که در فضای یوتیوب گفتگوهای 2 یا 3 نفره‌ای رو دارید برگزار می‌کنید، حالت دیبیت و به صورت رایگان در اختیار عموم قرار میدید. قصه‌اش چیه؟ از درس گفتارهای حضوری طی 12-13 سال رسیدید به اینجا. فضای اجتماعی تغییر کرده، یعنی ظرفیت مثلا مخاطب عوض شده. مخاطبی که عادت داشته از بالا به پایین شنونده باشه، یک کسی بره در جایگاه عالم، آگاه، مطلع بهش اطلاعات رو برسونه تا برسه به نقطه‌ای که الان شاهد یه گفتگو همسطحی باشه و خودش سمت این بره که یک سری نکات رو برداره برای خودش. اون دوره اول کار ما که کار عمومی نبود، پابلیک نبود، رایگان نبود، به معنی دقیق کلمه درس گفتار نبود، اسمش رو گذاشتیم درس گفتگو. چی کار میکردیم؟ میگفتیم که آدم اول و آدم دوم توی موضوعی با هم دیگه اختلاف نظر دارن، اول نظراتشون رو بیان کنن و بعد با هم گفتگو بکنن. چرا؟ چون احساس میکردیم که هر کسی هر تیپ نظری رو که دوست داره دنبال میکنه بدون اینکه دید خوبی نسبت به نقدای وارد بر اون داشته باشه یا توانایی ذهنیش برای تفکر انتقادی به شکل کاملی شکل گرفته باشه. نتیجهش این بود که آدما خیلی راحت زیر بار افکار میرفتن. اون دوست داشتیم این از بین بره. به خاطر همین میگفتیم که با هم گفتگو بکنن. اون مقدماتش برای چی اولش ارائه بکنن، برای اینکه خب قبل از اینکه گفتگو کنن نظراتشون شفاف باشه، برای یه مخاطب مشترکی همین توضیح بده همون توضیح بده و با هم گفتگو کنن. اینو ما 92-3 شروع کردیم تا 1401. خب خوب استقبال میشد. یه دوره فقط حضوری بود، بعد مجازی رو اضافه کردیم.
اون دوره‌ای که الودیا هم اضافه شده بودن، سرویس‌های آموزش مجازی اینا اضافه شده بودن، ما مجازی جلو میرفتیم. این یه رشدی داشت. ما این رشد رفتیم بالا، مثلا 200-300 جلسه گفتگو انجام شد. به شکل‌های مختلف همین راه گفتگو. بیش فکر کنم 15,000 نفرم توش ثبت نام کرد. اما از یه جایی به بعد متوجه یه تحولی شدیم. اونم این بود که خب به دلایل اقتصادی آدما اونقدر دیگه مثل گذشته نمیتونستن هزینه بکنن. یعنی هزینهشون دانشجو جماعت که مخاطب ما بود دیگه نمیموند پول این چیزها رو بخواد بده. 92 3 4 5 اینا دوره‌های بهتری بود برای اینکه دانشجو یه پولی تو این چیزا بعد خرج 96 که اتفاقات افتاد و اینا رو داری میگی؟ دیگه از 97 98 این شروع کرد پایین اومدن. از طرف دیگه اون دوره‌ای که ما شروع کرده بودیم کارو، این کار خیلی کار انتلکتوالی و اینا بود، یه مخاطب محدودی داشت. فضای روشنفکری و نمیدونم متفکرین اقتصادی و علوم اجتماعی و فلسفه و فلان و اینا. از یه جایی به بعد این خیلی حالت عمومی پیدا کرد. مخصوصا اون اگر کسایی یادشون باشه اون دوره در واقع کلاب هاوس و اینا که اومد بالا، خیلی دسترس پذیر شده بود و آدمام خیلی دوست داشتن. نسبت به گذشته که یه بخشی از محدودی از دانشجوها و اینا علاقه‌مند بودن نسبت به این موضوع. پس دو تا عامل، یکی مسئله اقتصاد، یکی هم گسترش علاقه به گفتگو باعث شد که ما احساس کنیم که هم آدمای خیلی زیادی هستن که متقاضی این نوع محتوان، ولی به صورت همزمان خیلی پول زیادی هم نمیتونن برای این کار پرداخت بکنن. اون دوره تصمیم گرفتیم که محتوا رو رایگان بکنیم و عمومی بکنیم. هم پاسخگوی نیاز جمعیت بیشتری باشه و هم لازم نباشه که مصرف کنندش هزینه‌ای پرداخت بکنه برای استفاده کردن از اون محتوا. خب مهمترین آپشن هم یوتیوب بود، دیگه اومدیم تو یوتیوب. یه ظرفیت خیلی کمی برامون مونده بود که اون آوردیم، تجهیزات و اینا گرفتیم و اجاره کردیم و نمیدونم. خیلی مختصر بخشی از تجهیزات قبلیمون رو اوورال کردیم و اومدیم وارد فضای یوتیوب شدیم که از ابتدای زن زندگی آزادی نیمه 1401 تا الان. ایده چجوری بود؟ چون گفتیم ما نرفتیم سمت درس گفتار، رفتیم یه چیزی رو درست کردیم اسم درس گفتگو. آره. چجوری شکل گرفت؟ ببین من دانشگاه مهندسی بودم، رشته خودم بله. فیزیک بود، شریف بودم. من یه چیزی رو به مخاطب بگم جالب دنبال بکنه. 2 تا اپیزود در مورد این چجوری چرخش از اون سمت اومدن سمت علوم پایه و مسائل اصلی تر تو اپیزودی که با امین آرامش تو کار نکن داشتی و اپیزودی که با سهیل علوی تو طبقه 16 داشتی. من دعوت می‌کنم حتما مخاطبا. اونجا من مفصل توضیح دادم چون خیلی خیلی نکات جالب و به درد بخور مفیدی درش هست. ببین مسائل شخصی خودم بوده. اصلا اینجوری بگم در مورد آزاد، کسایی که دارن تو آزاد کار میکنن تقریبا همشون این برنامه‌ای که تولید میشه سوالای خودشونه. یعنی ما خودمون مصرف کننده آزادیم. دغدغه‌های شخصی، دغدغه‌های اجتماعی، دغدغه‌های ملی، هر اسمی که روش بزنیم. موضوعاتی که موضوعات مثلا فلسفی و نظری و ایناست ممکنه دغدغه‌های شخصی باشه، اقتصادی، اجتماعی، سیاسی اینا میشه دغدغه‌های ملی. خب من اون دوره‌ای که از فیزیک داشتم جابجا میشدم برم تو رشته‌های دیگه، اینا داشتم فکر می‌کردم که چیکار باید با آینده‌ام بکنم. خیلی میرفتم با آدما صحبت می‌کردم. چیکار باید کرد دیگه به عنوان حالا یه آدم. بعد مسئله‌م این بود که این آدمایی که نظر مختلفی دارن، من هی اینا رو میشونم تو ذهنم با هم دیگه مقایسه میکنم. ای کاش اینا رو میتونستم بذارم کنار هم، خودشون با هم حرف بزنن، من ببینم بالاخره کدوم درسته دیگه. یکی به من میگه کار دانشگاهی بکن، یکی میگه کار دانشگاهی نکن، یکی میگه فیزیک بخون، یکی میگه فلسفه بخون، یکی میگه روانشناسی و علوم اجتماعی بخون، فلسفه علم بخون، نمیدونم. میخوای هر کدوم از اینا بخوری سراغ این مسئله برو، سراغ اون مسئله برو. ایران به این مسئله نیاز داره، ایران به اون مسئله نیاز داره، جامعه به این نیاز داره، جامعه به اون نیاز داره. تو ذهن خودم در واقع همیشه این دادگاه بین این نظرات برپا بود. بعد به ذهنم زد گفتم که مثلا اینو در واقع همون دوره در واقع درس گفتگوها گفتم خب اینو ما که کلی با اینا داریم کلنجار میریم، به اینا بگیم بیاین این موضوع رو با هم دیگه یه جوری به بحث بذاریم، شاید یه عده دیگه هم به دردشون خورد. دیدیم ظاهرا تو کله بقیه هم این دادگاه برپاه، دوست دارن اینو بالاخره به یه نتیجه‌ای برسونن. یعنی آزاد یه سرویس نیست که مثلا من بگم یه چیزی تولید کنیم، مثلا یه تولید کننده تلویزیونی میگیم چی میگیره چی خوبه. حالا بالاخره هر کاری یه ملاحظات اینطوری داره.
ولی تهش اون ماهایی که اون هفته‌هایی که اون اپیزودایی که با نیازهای خودمون هماهنگه، با دغدغه‌های خودمون هماهنگه، اون موقع حالمون خیلی خوبه. موقعی هم که از این فاصله میگیریم حالمون بد میشه، بعد سریع میپیچیم میگیم خب دیگه بسه، دیگه باید در مورد بحثایی که مهمه ضروری اینا بحث کنیم. اینجوری بوده. وقتی اون گفتگوهای تک نفری که با این آدم‌ها داشتی تبدیل شد حالا به پلتفرمی که هر دو نظر و نگاه رو با هم داشتی کنار هم میدیدی، چه تفاوتی برات ایجاد شد؟ ببین مهمتر از همه مسائل اینه که شما عمیق‌تر میتونی یه مسئله رو بررسی بکنی. مثلا فرض بکن که شما با یه نفر داری گفتگو میکنی در مورد اقتصاد. میگه به نظر من اقتصاد ایران باید اینطوری بشود. فرض کن شما به عنوان یه آدم معمولی یا من به عنوان یه آدم معمولی، من میتونم 2-3 تا سوال ازش بپرسم، بگم خب اینجوری این مشکل به وجود نمیاد، به این ایراد چجوری جواب. 2-3 بار میتونم این کارو بکنم. ولی یه آدمی که اونم هم تراز اونه و مخالف اونه، این منازعه رو خیلی، یعنی پله پله اینا میتونن با هم دیگه برن پایین‌تر و این به نظرم خیلی مهمه. مثلا من ممکنه به یه دیدگاه انتقاد داشته باشم، خیلی احساس هم بکنم که این دیدگاه واقعا بدیه. معمولا اینجوریه که ممکنه 2-3 مرحله بتونم با آدمی که صاحب اون دیدگاهه چالش بکنم، ولی دیگه نمیتونم ادامه بدم. تهش میتونم بگم که ببین حرفت بده، من دیگه نمیدونم چی بگم، ولی واقعا داری مثلا مزخرف داری میگی. ولی ویژگی مهم یه گفتگوی جدی و عمیق اینه که این هی میتونه بره عقب‌تر و به نظر من شهروندایی که اینجوری فکر انتقادی پیدا بکنن انگار لنزای بسیار دقیق تری برای ارزیابی دیدگاه‌ها به دست میارن. هرچی شهروندای یه جامعه به لنزای بهتری مجهز باشن یا تعداد بیشتری از شهروندای یه جامعه به این لنزها مجهز باشن، نتیجهش اینه که ایده های خراب راحت‌تر میتونن شناسایی بکنن، به جای اینکه در سرنوشتشون و تاریخشون رو بدن دست اون تا بعد از اینکه بدبخت شدن متوجه شدن که نباید این کارو میکردن، همون اول بگن نه این ایراد داره، این کار خوبی نیست. به نظرم اینه. واسه شخص من همین بوده، به نظرم برای آدمای دیگه هم لابد میتونه اینطوری باشه دیگه. نکته جالبی رو داری میگی، چون خود من این مدلی بهش نگاه نکرده بودم که وقتی تو شاهد این مناظره هستی، 2 تا متخصص که دانششون و مهارتشون توی اون موضوع از توی میزبان خیلی عمیق‌تره، آره، دارن روبرو میشن با هم و هی دارن تلاش میکنن موضوع رو عمیق‌تر و عمیق‌تر و عمیق‌تر کنن و چون از 2 زاویه و از 2 جبهه مقابل هم دارن به مسئله نگاه میکنن، دست میذارن روی یه نکات و نقاطی که خیلی حساسه و مخاطب کلی میتونه در موردش یاد بگیره هم کنجکاوی‌های جدید به خرج بده، سوالات جدید براش ایجاد بشه. خب نقش میزبان توی مدیریت کردن همچین گفتگویی چیه؟ نباید دانشش رو بره هم سطح اونا کنه؟ یه نکته تو اون قبلی بگم بعد در مورد میزبانم صحبت بکنم. خیلی از موضوعات ممکنه موضوعات سرراستی به نظر برسن. مثال بزن، منظور چیه؟ من منظور خاصی ندارم. ببین مثلا شما فرض بکن که همین جایی که شما دارین 1000 تا فرو رفتگی و برجستگی و کنج و زاویه و اینا داره، خب ولی به آدما بگی مثلا خونه ممکنه یه 2-3 تا مکعبی که در کنار هم به عنوان حال و پذیرایی و اتاق خواب و اینا، ولی یه خونه واقعی 1000 تا بله منفذ و روزنه و گوشه و اینا داره. گفتگو کردن اون منافذ دیدگاه‌ها رو جوری نشون میده که قبلا اصلا به نظر نمی رسیدن. یعنی مثلا توی یه موضوعی ممکنه به شما بگن که مثلا ما اگه این کارو بکنیم تو اقتصاد خیلی خوبه، ما این کارو بکنیم تو جامعه خیلی خوبه، شما یه خطیش هم میگی ایده بدی نیستا. بعد اون مخالفش که مقابلش قرار میگیره میگه خب مثلا شما بررسی کردین که اگر این کارو تو اقتصاد بکنین مثلا در مورد حاشیه شهرها چه اتفاقی میفته، در مورد مثلا کسب و کارهای های تک چه اتفاقی میفته، در مورد اون مشوق مالیاتی که اونجا، یعنی او چقدر همه چی به هم وصل شد، پیچیده شد اوضاع. این به نظرم ویژگی مسائل واقعیه که توی گفتگو فقط میشه کشفشون کرد. در صورتی که آدما وقتی میخوان یه نفر رو تنهایی قانع کنن، یه آدم مثلا ساده مثل من بخواد قانع کنه، میگه ببین چقدر ساده است،
اینو میذاریم اینجا، اینم میذاریم اینجا، تموم شد. این به نظرم واقعا ممکنه کلاهبرداری توش اتفاق بیفته. در مورد میزبان، ببین میزبان خب باید یه مقدار آشنا باشه نسبت به موضوع. خیلی از این آدما به خاطر فاصله هایی که از هم میگیرن اصلا توانایی این که چرخ دنده های فکرشون رو با هم درگیر کنن و از دست میدن. یعنی شما مثلا تو میگی دل گفتگو داری میگی از قبلش مثلا؟ از قبلش دیگه ذهنیتی از طرف مقابل نداره، نمیدونه که چجوری باید با طرف گفتگو بکنه. این خیلی رایجه، ممکن اصلا به نظر نیاد، چون مخصوصا وقتی اختلاف نظرها پارادایمیکه، به لحاظ متد با هم فرق میکنن، به لحاظ شواهد با هم فرق میکنن، به لحاظ مسائل، به لحاظ نقطه شروع اصلا بحثش از کجا شروع میکنه. یکی بحثش از آزادی شروع میکنه، یکی بحثش از برابری شروع میکنه، یکی بحثش از رفاه شروع میکنه، یکی از بخشش از فقر زدایی شروع میکنه. مثلا تو اقتصاد دارم میگم، تو بحثای دیگه، تو حقوق هم هست، توی نمیدونم الهیات هم هست. و اینکه اینا رو ما چجوری با هم دیگه درگیر کنیم، این کار خیلی ساده ای نیست. و اصلا اینجوری بگم، اینکه کدوم آدما از کدوم دیدگاه‌ها میتونن با هم گفتگو بکنن، گفتگو خوب بکنن این کار روتینی نیست. مثلا شما نمیتونی بگی من تو حقوق بین این دوتا دیدگاه گفتگو میذارم، بعد یه ستون داری دیدگاه الف، یه ستون داری دیدگاه ب، زنگ میزنی یا ایمیل میزنی یکیشون با هم دیگه میان گفتگو. اصلا مورد به مورد آدما با هم فرق میکنن، نوع طرح نگاهاشون با هم فرق میکنه. میزبان یا طراح گفتگو تو این بخش واقعا خیلی نقش داره. ممکنه جواب خیلی از سوالا رو ندونه، ولی باید تصویر روشنی از سوالات داشته باشه که این سوالات چگونه با هم درگیر میشن، چه نظراتی میتونن بهتر به این سوالات در مقابل هم جواب بدن. ولی خب در مورد موضوع هم باید یه شناخت حداقلی باید داشته باشه و بتونه بحث رو جلو ببره دیگه. یه نکته جالبی تو صحبتات اشاره داشتی که ما کاری که در رسانه آزاد داریم انجام میدیم اینه که دغدغه‌های شخصیمون، سوالات شخصی که خود شخص خودت و تیم دارن رو دارید میرید برای اینکه جواب براش پیدا کنید. الانم یه اشاره‌ای داشتی که یه فعالیت جدی توی اون طراحی خود گفتگوه لحاظ موضوعی و مهمانها صورت میگیره. میخوام ببینم توی کیوریت کردن این گفتگو درسته یه بخش سوالات ممکنه سوالات شخصی تیم باشه و خودتون چطوری سوالاتی که ممکنه برای مخاطب وجود داشته باشه رو شناسایی میکنید، پیدا میکنید و میارید تو دل اون گفتگو؟ ببین من یه چیزی در مورد اون سوالات شخصی بگم. سوالات شخصی در مقابل سوالات مردم نیست. سوال شخصی در یه تفاوتی قائل باید بشین دیگه. این مدلی متمرکز هستید، فکر کنم سوالاتتون جنسش متفاوت بشه از آره الان میگم فرقش چیه. ببین یه وقتی از شما میگه من سوالات شخصیمو میخوام در برابر سوالات مردم پیگیری بکنم، این به نظرم یه کاری که خب مشتریش هم خودتی دیگه، چیکار به بقیه داره. یه وقتی از میگه سوالات شخصی در برابر این که من مصنوعی دارم یه کاری رو انجام میدم، کار مصنوعی به نظرم هیچ وقت جواب نمیده. بگه الان سوال مردم اینه، منم میرم مثلا مثل یه میکروفونی جلوی آدما میگم مثلا جواب این سوالو بده. به نظرم این آدم، این تیم هیچ وقت نمیتونه اون کار خوب انجام بده تا زمانی که اون سوال رو به شکل خوبی مال خودش نکرده باشه. یعنی اگر جامعه مثلا مسئله فقر داره، مسئله ثروت داره، مسئله سیاست خارجی داره، مسئله آزادی داره، این سوالا اگر یه جوری تو دل همون آدمایی که اون کار رو میخوان انجام بدن نباشه، انجام دادن اون کار حتما ضعیف از آب در میاد. چرا؟ به این دلیل که ممکنه خیلی خوب آدمایی که تو اون حوزه کار کردن نشناسن. صرفاً آدمایی میتونن بدونن که چه آدمایی برای اون سوالات خوبن که قبل از این خوب جوریده باشن اون فضا رو به خاطر دغدغه‌های خودشون، بدونن چجوری سوالو بپرسن، چجوری سوال پیچ کنن، کیا رو جلو هم بذارن. چون این خیلی رایجه، ممکنه آدما احساس کنن که یه گفتگو اینه که اینا رو میذاریم جلو هم بعد در میاد کار دیگه. واقعا اینطور نیست. به این معنی منظورم این بود که کاری که ما داریم انجام میدیم، ما مثل بقیه توی اون برنامه مخاطبیم. خیلی اوقات اون مهمونا میرن، ما تا آخر شب میشینیم اونجا با هم دیگه بحث میکنیم در مورد حرفایی که زدن. اما چجور به دغدغه مخاطب مرتبط میشه؟ من 2 تا توضیح میدم. ببین یه توضیح تکنیکی داره. خب ما برنامه رو می‌خوایم تولید بکنیم، اولا خب یه رصد خیلی مفصل ما تو فضای مجازی داریم، چی خبره، کی با کی بحث داره،
مخاطبا در مورد چی میپرسن، بحثای دیگه که داره اتفاق میفته و برنامه رو منتشر میکنیم. فیدبکی که داریم میگیریم چیه، رو کامنت ها چیه، فیدبک روی بازدید چیه، میانگین بازدید چیه. اینا همش سرنخاییه که نشون میده جامعه داره سوالاتش رو چجوری حرکت میده. اما این یه معنی ارگانیک هم داره. این میشه تکنیکیش. ارگانیک اینه که تو آزاد آدمای مختلفی هستن که اینا رگ و ریشه‌شون، یعنی یه بخش کاریشون تو آزاده ولی وجودشون رگ و ریشه‌ش تو جامعه وصله. یعنی تنوع دارید؟ تنوع داریم. این داره سیگنالای جامعه رو به شکل طبیعی منتقل میکنه داخل آزاد. تا زمانی که آدمای این ویژگی رو دارن تو آزاد به کار میان. بعد از اون میشه اپراتور. اصلا دیگه به درد نمیخوره. یه کسی ممکنه، یعنی اون کسی که مثلا یه روز میاد اونجا اعصابش خورده که آقا چرا تو فلان موضوع اجتماعی این اتفاق افتاد. این یه سیگنالیه که از جامعه اومده تو روان، این داره خودشو نشون میده دیگه. شما میاد میبینی افسرده است، میاد میبینی کلافه است. اگر یه ترکیب خوبی از این آدما شما داشته باشی، اینا هم به صورت طبیعی اون اجندای جامعه، اون در واقع مسئله جامعه رو میارن پوش میکنن تو اون مجموعه شما. مثلا میگه اگه تو این موضوع برنامه نذاری ما به چه دردی میخوریم. چطوری اینو چیدی؟ ساخت سازمانیه و بچه‌ها رو منظورم ها، لحاظ جنسیتی، لحاظ سن و سالی، بک‌گراند خانوادگی، اجتماعی. چون برای من خیلی نکته جالبیه، هیچ وقت این مدلی بهش نگاه نکرده بودم که خود تیم رو میتونی این مدلی بچینی و چند صدایی داخل تیم رو برسونی به این نقطه‌ای که محتوای خود گفتگو پربارتر بشه. نه ببینید آقا الان تو آزاد خانم هست، آقا هست، چپ هست، راست هست، مذهبی هست، غیر مذهبی هست. چپ دانشجوی علوم اجتماعی، راست کارشناس فلان رسانه دست راستیه و همینجوری الی آخر. این برای اینه که مجموعه یه تعادلی داشته باشه نسبت به تعادل جامعه. خب شما هم در واقع بعدم حرکت بکنی، جامعه به شما سیگنال میده دیگه. میگه آقا اون مثلا مسئله فضای مذهبی رو داری زیاد پیگیری میکنه، مسئله دست راستی‌ها رو داری زیاد پیگیری میکنه، تو همون کامنت ها و اینا داری میگی تجزیه تحلیل میکنی، متوجه اینا میشی. آره ببین تو توییتر هر برنامه میاد داوری میشه، تو کامنت ها داوری میشه. البته یه نکته هستا، از اینا خیلی راحت میشه برداشت غلط کرد. این خیلی اشتباهی که تولید کننده محتوا فیدبک یه آدمی که مخاطبش نیست و اشتباه بگیره به نسبت مخاطبش، خیلی راحت این اتفاق میافته. بحث میاد بیرون داوری میشه دیگه. اصلا برای اینه که داوری بشه شما خودتو میتونی تنظیم بکنی. به نظرم یه مجموعه هم تا زمانی میتونه خوب جلو بره که خوب تشخیص بده که الان مسئله جامعه کجاست و برم رو اون کار کنم. مثلا آزاد سال 1401 برداشتش این بود که جامعه میگه آقا برای من در مورد تخیل آینده حرف بزن. من الان ذهنم اینو میخواد آینده چه جورها میتونه باشه و این چه جورا چجوری از خودشون دفاع میکنن، من میخوام انتخاب کنم. اون برنامه آینده ایران که فکر کنم 20 قسمت بود، دقیقش الان یادم نیست، اونا با همین هدف تولید شدن. از 7 اکتبر به نظرم مسائل عمده دغدغه جامعه رفت تو سیاست خارجی. بله. الان چی میشه کشور؟ خلاصه میخوام بگم که تا زمانی آزاد موفقه که درست نکته رو بگیره از جامعه، درست همون تعادلا رو بتونه برقرار کنه و به صورت طبیعی هم تلاش کردیم آزاد یه جوری باشه. فقط تو جذب آدما دیگه، شما بچهای مثلا دست راست اقتصادی زیاد شدن، میگه خب یه نفرم بچهای چپ بیاریم. مثلا اینجوری بالاخره یه جوری مدیریت میکنی. من میدونی چرا این موضوع نظرم جلب کرده؟ به خاطر اینکه نگاه میکنم میبینم انگار نبض اجتماع دست رسانه آزاده، حتی قبل از اینکه مسئله اجتماع شده باشه. یعنی انقدر شاخک‌ها تیزه، انقدر حواسش جمعه، میبینم خیلی همراستا با دغدغه‌های مردم، دغدغه‌های مخاطبه. و از اون ور شما مخاطب عامم ندارید، یه قشر خیلی خاصی رو مخاطب خودتون کردید، مخاطب پیگیر و وفادار. اینم نکته خیلی جالبیه. برای همین دوست داشتم واقعا ببینم فراینده چه مدلیه. تو این توضیحاتی که دادی من متوجه این شدم که تو اون مبحث طراحی، جدا از اینکه سوال‌ها رو جمع کنید و مسیر گفتگو رو پیش ببرید، روی خود مهمان‌ها هم یه تمرکز جدی داره اتفاق میفته. از چه زاویه‌ایه؟ یعنی چه مدلی دارید میسنجید که ما بریم چیکار کنیم در مورد این موضوع مهمان رو انتخاب کنیم بیاریم؟ ببین یه گراف دیگه،
شما یه گرت موضوعه، چند تا گره به ازای هر مهمان داری، علاقه مخاطب هست، تناسب با برنامه‌های دیگه هست، همه اینا باید با هم دیگه هماهنگ از آب در بیاد. اما در مورد مهمانا یه اتاق داریم توش 4 تا تخته خیلی بزرگه، موضوع و مهمانا رو اینجوری شروع می‌کنن جلوی اینا موضوع رو می‌نویسی، مهمان می‌نویسی، موضوع می‌نویسی، مهمان می‌نویسی. این که کیا با کیا هماهنگن، این تقریبا نیاز داره که شما فرد به فرد آدما رو بشناسید و بدونی اون دقیقاً الان کجا ایستاده به لحاظ فکری. چون آدما تغییر میکنن. بله. من میتونم اینجوری بگم شاید مثلا توی آزاد ما به شکل مستقیم و غیر مستقیم توی 1 سال مثلا بین 500 تا 1000 نفر رو ما یا رصد میکنیم، دنبالشون میکنیم، چی میگن، چی کار میکنن، بحثاشون چیه، تمرکزش چیه. خیلی اوقات اصلا سوژه رو از خود کارهایی که آدما میکنن، مثلا میگن فلانی این موضوع رو نقد کرده، این یه مجالی ایجاد میکنه. این نکته هم مهمه که مثلا آدما به لحاظ روانی تناسب داشته باشن با هم دیگه، به لحاظ خلقیات با هم تناسب داشته باشن. این شما مثلا 2 تا آدمی که خیلی عصبی ان جلوی هم بذاری، بعضی موقع این کارو کردیم جرقه میزنه دیگه، یعنی نمیشه، گفتگو کار نمیکنه دیگه، مثلا ممکنه برنامه متوقف شه. ممکنه 2 تا آدمی که خیلی هم دیگه شلن و بذاری کنار هم مثلا نتونن با هم دیگه تعامل کنن، رفت و برگشت بکنن. مثلا یه نکته که خیلی مهمه اینه که اینا مثلا توی چه شبکه‌ای از روابط قرار دارن. اینم خودش خیلی نکته مهمه. مثلا نتورک بیرونیشون منظورته؟ آره کاری، منافع. آره. حالا اینو داره میگه، منظورش از این چیه؟ گاهی اوقات ممکنه 2 تا حرف خیلی به هم شبیه باشه، بگن ما که جفتمون به همین حرف انتقاد داریم، ولی این انتقادش از این وره، میگه بیا بکشمت اینوری، اون انتقادش از اون ور، و این سرنخ‌ها و نشانه‌هاشو از کجا میتونی کشف کنی؟ از شبکه اقتصادی، سیاسی، فکری، فرهنگی که این در اون قرار گرفته. برنامه خوب برنامه اینه که این آنالیزی که شما انجام دادی آنالیز درستی باشه. برنامه بد برنامه که این آنالیزی که انجام دادی آنالیز غلط. خب این دیتا رو که باید هم مدل فکری امروز مهمان رو بشناسی، هم ببینی سابقه شو بدونی. آره، هم سابقه رو بدونی، هم بدونی اطرافیانش کیه، احتمالاً ذینفعانی که کنارش وجود دارن چه کسانی هستن، از اون وقت خلق و خوش چه مدلیه. به خاطر همین گفتم گفتگو نمیتونه مصنوعی باشه. آدمایی که این بحثا رو دنبال میکنن خوره این موضوعاتن. چرا؟ به دلایل شخصی دوست داره. اگه این نباشه یه چیز معمولی در میاد، خیلی معمولی. و آزاد کار معمولی هم داشته، ولی خب نسبتش مهمه. اگه شما کارات معمولی باشه دیگه کسی اهمیتی براش، و به نظرم کسایی که مصنوعی کار میکنن، کار معمولی تولید میکنن، اون کسی که خودش خوره بوده و میدونه واقعا کی به کیه، چی به چیه، همه ارزش تو اینه که یکی خیلی ریز میتونه به شما بگه که این آقای الف و این آقای ب اینا دقیقاً آدمای متقابل همن. وقتی اینا رو بذاری کنار هم یه سینرژی به وجود میاد که تمام این موضوع میریزه بیرون. این میشه یه گفتگوی موفق. برندش هم مخاطبشه. یعنی تو گفتگو هیچ وقت هدف این نیستش که این اونو قانع کنه یا این اونو قانع کنه. هر کی این انتظار داره انتظار اشتباهیه. آدم 40 50 60 70 80 ساله با چیزی قانع نمیشه که. اما برنده گفتگو مخاطبانشن. اون اتفاقه اگر توی گفتگو بیفته، شما ممکنه یه گفتگو به اندازه یه واحد دانشگاهی بهت بفهمونه آقا چه خبره. ما حتی اون 2 تا اپیزود آبی که مثلا شما داشتی بر خود من اینقدر داده وسیع بود و یه جایی عمیق بود که خودت هم مثل فکر کنم مخاطب عقب جلو میشدی از هیجان زیادی که اصلا نکته جالب چیه؟ تو اون گفتگو اختلاف نظری وجود نداره، خیلی 10%، اما اون 2 تا با هم صحبت کردنشون خیلی درست بوده. گاهی اوقات هست اختلاف نظر خیلی زیاده ولی این اصلا دیگه نمیتونن ما هم حرف بزنن. گاهی اوقات اختلاف نظر کمه دیگه نمیتونن ما هم حرف بزنن. اون سویت اسپاتش کجاست؟ موضوع به موضوع فرق میکنه، آدم به آدم فرق میکنه، حال به حال جامعه فرق میکنه. یه ظرفیت محدودی داریم دیگه، یعنی از لحاظ زمان و انرژی که بخوایم اینطوری پیگیر آدم ها بشیم
گفتی برای یه سال مثلا ممکن ما 1000 تا مهمون رو داریم دنبال میکنیم که ببینیم با کدوم یکی از موضوعاتمون همخوانی دارن بتونیم آره. دعوتشون کنیم. ما تیم ببین محتوامون مثلا 6-7 نفر اینا از پاره وقتن، ولی در واقع ما از خورگی اینا، یعنی یکی ببین خوره اقتصاده اصلا بهش میگی ببین اینا چی میگن سر حال میاد اسما رو میگه، مثلا میگه ببین اینو من نظراتشو خوندم دنبال کردم اینو میگه اونو، خب این همینه دیگه. ببین مثلا تیم فریس یه کاری که انجام داده بود 7-8 سال پیش و برای زمان خودش خیلی جالب بود، اومده بود یه دونه فیسبوک کامیونیتی درست کرده بود از مخاطبای جدی و وفادارش و اومده بود موضوعات و ایده ها و مهمون رو قبل از این که بخواد حتی ضبط کنه یا ایدهش زمانی که شکل میگرفت توی اون جامعه همفکران و نزدیکان اعلام میکرد و از خود اونا شروع میکردش داده جمع کردن برای اینکه بتونه ببره گفتگو رو به سمتی که هم مخاطبش راضی باشه هم کنجکاوی‌های خودش رو دنبال کرده باشه. ما این کار رو ما خیلی دوست داریم انجام بدیم، چند تا مدل هم داریم که بخوایم اجرایش بکنیم، نکردیم تا حالا، خیلی هم دوست داریم که این کار شسته رفته و خوب انجام بشه. در واقع به شکل غیر مستقیم این کارو کردیم دیگه، یعنی هر کسی مثلا شبکه رفقا مثلا رفتم دانشگاه گفتن چرا در مورد این موضوع بحث نمیذارید، یا فلانی رو دعوت کردین چرا این سوال ازش نپرسیدین، یا مقابل فلانی چرا فلانی رو نذاشتین، یا اصلا اینو چرا دعوت کردید برای این موضوع. در واقع اینا روش‌های ارگانیک فیدبک گیریه، بازخوردگیری از آدما، بیشتر اینجوری بود. ولی خب دوست داریم این کارو بکنیم. آره فکر می‌کنم خیلی جالب باشه، مخصوصا شما یه کامیونیتی خیلی جذابی از خود مهمان‌ها هم دارید که خود اونا میتونید استفاده کنید برای اینکه نظر جلب کنید. بذار اینجا بگم اون خطا رو، تو هم نظرتو بگو. مخاطب وارد مدل فکری تو میکنه، خاصه مخاطب اون خطر باید ببینید مخاطبت کیه. ببین یه چیزی بگم، یه مثالی هست، اینقدر این مثالا رو زدن واقعا پرپر شده ها، ولی خب میگم دوباره. میگفتن آقا توی مثلا جنگ جهانی فلان کشور میخواسته یه سری از بخشای هواپیماشو رینفورس بکنه، تقویت بکنه. همه هواپیمایی که میرفتن عملیات برمیگشتن و اومد ببینه که کجاهاشون سوراخ بیشتر خورده، تیر بیشتر خورده، گفت خب اینجا رو تقویت میکنم. انجام داد، دید تو نرخ موفقیت پروازها اثری نداشته. خب چرا؟ چون این اشتباه واضح رو انجام داده بود که اون هواپیمایی که وسط راه به فنا رفتن اون جاهایی خورده که درستش خورده، اون جاهایی خورده که دقیقاً تو رینفورس نکردی. این یعنی چی؟ یعنی آقا باید دقیقاً به سراغ فیدبک و بازخورد اشتباه گرفتن کار خراب میکنه. چجوری میتونه خراب کنه؟ ببین شما دیگه اول برنامه رو میذاری، حالا خود تجربه داری دیگه، مثلا برنامه 2 ساعته، 1 ساعته، همون اول یه سری کامنت بابا این کیه مثلا اینا، خب ببین اصلا ندیده اونو، این خب یه فیدبک اشتباه. بعضی موقعا میبینید که شما یه برنامه مخاطبا به یه چیزی اعتراض، در کامنت ها به یه چیزی اعتراض دارن، ولی برنامه هم خیلی خوب دیده شده. ممکنه ناشی از این باشه که اونایی که اعتراض دارن به این اصلا ممکنه برنامه رو ندیدن. ممکنه شما داری از توییتر فیدبک میگیری که اصلا اونی که داره فیدبک میده مخاطب برنامه تو نیست. این هر کسی که داره تولید میکنه کاملا اینا رو متوجه میشه ها. میگه من برنامه رو گذاشتم تو یوتیوب، کامنت های یوتیوب خیلی خوبه، ولی توییتر همه دارن فوش میدن، یا برعکس توییتر میگن وای چه برنامه‌ای، بعد اصلا دیده نمیشه. اینه که اون کسایی که دارن میگن خوبه میخوام بگم برای بقیه خوبه، خودشون مخاطب برنامه نیستن. این در مورد کسایی که تولید محتوای فکری میکنن، حالا تو هر حوزه اقتصاد و هر چیزی هست، یه علاقه متخصصای هر حوزه داریم، یه علاقه مخاطبای هر حوزه داریم. ممکنه که متخصصای هر حوزه یه چیزی رو تشویق کنن در صورتی که مخاطبا اونو چیزی شناختی اصلا ازش نداشته باشن. باید متوجه باشین بایاس اشتباهی اگه شما داشته باشی، وقت فیدبک بد میگیری، بعد برنامه تولید میکنی، میگی آقا من یه برنامه گذاشتم تو اقتصاد، تو علوم اجتماعی، الان مثلا استاد علوم اجتماعی همه دارن میگن وای این چه برنامه‌ایه. خب ببین استاد علوم اجتماعی که نمیشه به این برنامه رو نگاه بکنه، چون خودش با خودش تعیین تکلیفه. پس اون تایید میکنه کی قراره ببینه؟ مخاطبش ببینه. خب مخاطب مثلا چارچوبش و ارزشش اصلا ممکنه با اون یکی نباشه. به خاطر همین این نکته مهمیه که از کجا فیدبک بگیری. اینجوری هم نمیشه گفت پس ما دیگه فیدبک نمیگیریم، هر کاری دلمون میخواد میکنیم. حالا اینو برای چی گفتم؟
برای اینکه شما وقتی میخوای نظرم جمع بکنی، مثلا بعضیا اینجوریان، من میگم من یه برنامه تولید بکنم، یه دونه فرم میذارم مثلا تو کانال تلگرامم، میگم که در مورد چی بزنم، بعد هر چی بیشتر رأی آورد همونو میذارم. خب اونی که بیشتر رأی آورد ممکن اصلا کسایی نباشن که مخاطب کانال یوتیوب شما باشن. خیلی ما این علاقه رو داریم دیگه، مثلا میگیم بذار من اینو بنویسم، این برای مردم خوبه در مورد این موضوع مطلع شن، به یه دلیل نوشته. به خاطر همین این کار حرفه‌ایه که من چجوری اونی که مخاطبه بفهمم چی میخواد. روش خاصی برای پیدا کردنشون داری؟ ببین روش یعنی این کارو نمیشه تکنیکی جوری انجام داد که تو بری از همون که مخاطبتو بگیری. باید بتونی خوب آنالیز بکنی دیگه. بر خب مثلا اساس سوشال تجربه. لیسنینگ دارید، چه می‌دونم نرم افزارهای مختلف استفاده می‌کنید، بعد داده‌ای که جمع شده رو دارید میارید تحلیل می‌کنید. نه این تو الان که من گفتم الان ما خیلی ارگانیک داریم این کارو انجام میدیم. منظورم اینه که اگه کسی داده جمع آوری بکنه، باید خیلی حواسش جمع باشه که این داده‌ای که دارم جمع آوری میکنم کدوما خود مخاطبن، کدوما کسایی هستن که دارن در مورد مخاطبای دیگه اظهار نظر میکنن. اونا که خود مخاطبن اونا مهمن. من با امین آرامش که صحبت می‌کردم یه نکته خیلی جالبی رو برای من تعریف کرد. به خاطر اینکه امین توی خود دانشگاه خیلی میره به عنوان استاد مهمان و سخنران و دوره برگزار کردن و این ماجراها. میگم من ارتباط مستقیمی که با دانشجوها و حتی نوجوانا پیدا کردم، دغدغه‌هاشون رو دارم به صورت ارگانیک و طبیعی میشنوم. برای همین ذهنم پر از مسائلیه که هر روز اونا باهاش درگیرن. برای همین میتونم گفتگوهایی رو ترتیب بدم و برنامه‌ریزی کنم که نیازهای اونها و سوالات اونها درش برآورده میشه و جواب بهش داده میشه. ارگانیک راحت ترین راه، ولی اتوماسیون نداره دیگه. خیلی هم تو اسکیل آره. بزرگ دیگه جواب نده. مخصوصا اگه شما هم آدمای حرفه‌ای داشته باشی، به مرور اینا تو اون چارچوبای کاری کاملا فیت بشن، ارتباط اجتماعیشون کم شه، یواش یواش شما از این زاویه دچار ضعف میشی. یه نکته‌ای که در مورد واقعی تر کردن گفتگو داشتی صحبت می‌کردی، برمیگشتش به خودتون کامل صحبت کردی. یه بخشش داره برمیگرده سمت مهمان. ببین مهمان‌ها مخصوصاً زمانی که مثلا یه پلتفرمی دیده داره میشه، برندینگ خوب براش اتفاق افتاده، ذهنشون میره سمت این که بخوان گفتگوهای نمایشی انجام بدن، یا مثلا موضوعی رو انتخاب میکنه برای اینکه بیاد عمدن تو دل اون گفتگو بگه، به قول معروف میکرو کانتنت وایرال شو ازش در بیاد. بارها متوجه شدم تو مهمونهای خودمون، با اینکه حالا مثلا پلتفرم رو به اندازه مثلا رسانه شما روش نداشته، استقبال عمومی نداشته، تخصصی تر توی حوزه خود خلاقیت داره کار میکنه و فعالیت داره، ولی عمدن اومده یک چیزی رو داره میگه برای اینکه بیشتر دیده بشه. اونو چطوری داری مهار میکنی؟ قبلش مثلا نمیری سمت اینکه جلسات کیوریشن با خود مهمانها بذاری که اون حرفای تند و تیزی که دوست دارن مخاطب بشنوه برای تو تکرار کنن، یه ذره نسبت بهش آرومتر بشن، دغدغه‌شون خالی بشه، هیجانی که دارن برای طرح کردنش پایین بیاد. این واقعا موقعیت پر استرسیه گفتگوها. شما مثلا من با شما صحبت می‌کنم، شما با من صحبت می‌کنی، این موقعیت پر استرسی نیست. نه دوستاناست، به خاطر اینکه اصلا ولی اون اومده تو دادگاه نشسته. منم خیلی استرس ندارم. حالا مثلا هر کی بالاخره کی جلو دوربین بشینه یه میزانی از استرس داره، ولی ته استرس من مثلا یکیه که مثلا تو دادگاه کار اداری داره انجام میده. ولی اون مثلا بالاخره مثلا یه مالش رفته، این قتل کرده، نه اون موقعیت واقعا موقعیتی نیستش که آدما هر کاری دلشون بخواد انجام بدن. و شما هم یه حرفی بزنی ممکنه یه حرف جذابی باشه به لحاظ رسانه‌ای، اون طرف مقابل ماچ شما رو میگیره. به نظرم یه نوع سیستم کنترلی تو خود گفتگو هست. بعضی وقتا مهمونای ما میان یه ذهنیتی از گفتگو هست که آقا اگه ما همچین بزنیم سر کله هم پدر هم دیگه رو در بیاریم، این خیلی خوبه، کار درست اینه. من نمونده این حتما قبل گفتگو تذکر میدم. این آزاد موقعی که کارشو شروع کرد واقعا کسی فکر نمی‌کرد که این نو کانتنت کسی ببینه. ما یادم اولین گفتگویی که ما گذاشتیم تو یوتیوب، اولیش نبود، جز اولیاش بود، گذاشتیم تو یوتیوب، در مورد در واقع سیستم سهامداری دیجیکالا بود، بحث اقتصاد سیاسی اکوسیستم استارتاپی و سرمایه‌گذاران کیا هستن نیستن و از این حرفا. یه آقایی تو توییتر از من خواست که آقا لینک این برنامه رو بده. منم لینک یوتیوب گذاشتم. گفت بابا یوتیوب چی، فایلش رو یه جا تلگرام بذار.
ما هم یه توضیح دادیم، گفتیم خب ببین بالاخره برو تو یوتیوب ببین اینجا ما یه کاری میگرده، چرخ این کارم میشه. خودتو خرگی رو بودیم ما بخیر. این حالا میخواد 2000 نفر آدم میخواد این بحث رو ببینه، حالا تو یارو میگی بیا برو یوتیوب ببین. خب واقعا ما برداشتمون این نبود که انقدر دیده بشه. خود ما فکر نمی‌کردیم واقعا. یعنی ما همون لحظات اول فکر می‌کردیم یه کاری داریم می‌کنیم، چند وقت ما تعطیلش کنیم پاشیم بریم. اما این نبود. علی‌رغم این که از 90-100 تا برنامه 2-3 تاش هم اونجوری شما بگی مثل یه مناظره که بیان همدیگه رو اینجوری نبوده. همین مثال برنامه آب که شما زدی، اصلا کسی همدیگه رو کاری به کسی نداشت. حرف همدیگه داشتن تکمیل می‌کردن. یه نکته خیلی مهم در مورد مخاطب کانتنت بلند اینه که مخاطب کانتنت بلند اگر اون محتوا اعصاب خورد کن باشه، نویزی باشه، همش بپرن تو حرف همدیگه و اذیت بکنن همدیگه رو، محتواش ضعیف باشه، ادامه نمیده. ممکنه تو اینستاگرام چیزای جالبی در بیاد، آبی برای یوتیوب گرم نمیشه. به خاطر همین من حتما تذکر میدم که با این ذهنیت که آقا الان انتظار میزبان از ما اینه که کله همدیگه رو بکنیم، اصلا همچین انتظاری وجود نداره. شما استدلالتو بگو، بهشم توضیح میدم، میگم یه 5 دقیقه شما بگو، 5 دقیقه شما بگو، طولانی‌ترش نکن، راحت هم باشین تو صحبت کردن با هم دیگه. همین. نوع رفت و برگشت خوبی باشه، چه منتقد هم باشن چه مکمل هم باشن. مخاطب میبینه. بد باشه چه منتقد هم چه مکمل هم نمیبینه. یه نکته گفتی، پرسیدی از من که چرا باید مهار بشه؟ چرا نباید بشه؟ نه منظورم اینه که مهار بشه توسط میزبان. آره. نکته اینه که اینا خودشون همدیگه رو کنترل میکنن. آره. تو اون مدل گفتگوهای خودت مد نظر آره. ولی من به عنوان یه میزبان وقتی میشینم به عنوان مخاطب اول و اصلی گفتگو خیلی کنترل میکنم. واقعا نمیدونم چجوری بگم. خیلی علاقه وجود داره برای اینکه یه حرفی بزنیم که دیده بشه و این کار رو سخت میکنه. مثلا من یکی از تکنیکایی که دارم استفاده میکنم تا این حرفای جذاب جالب وایرال شو رو از مهمونام بگیرم و بکشم توی وجودشون اینه که چند بار قبل ضبط باشون میشینم، مثلا اونایی که احساس میکنم از این جنس هستن، که حرفاشون رو تخلیه کنن، اون چیزایی که برای خودشون جذاب و جالبه که بگن رو بگن، یه مقدار گفتگوی روونتر و نرمتر بشه، واقعی‌تر بشه بره. یه نکته که توی اون مدل گفتگویی که شما دارید بحث اینه که چون داریم میگه از 2 تا زاویه و 2 تا جبهه مقابل هم قرار گرفتن دارن صحبت میکنن دیگه. بحث اینه که اصلا کلا به اون پلتفرم، به اون میزبان اعتماد کنن برای اینکه بیان بنشینن و حرفای واقعی خودشون رو بزنن. برای اعتماد سازیه چه فرایندی شما دارید طی می‌کنید؟ فرایند خود کاره. واقعا مهمترین مسئله همینه. اون سوار شدن و شناخت پیدا کردن منظورته یا نه. ببین شما اگر این کارو خوب انجام بدی، نشون بدی تا حد خوبی بی‌طرف هم با سیب زمینی فرق میکنه ها. یعنی شما میتونی مسائل و موضوعات جامعه رو پیگیری بکنی ولی تو قضاوت کردن بی‌طرف باشی. بذاری مخاطب، مثلا این احترام به مخاطبه که شما بی‌طرف، ولی سیب زمینی و بی‌حس منظورم نیست. اینو تفکیک کن. بله. اگر شما بتونی خوب این کار رو انجام بدی، اون مهمانی که میاد اونجا احساس ناامنی از جانب میزبان نکنه. طبیعتا از جانب اون بکنه خیلی خوبه، طرف مقابلش منتقدش، ولی از جانب شما احساس ناامنی نکنه. به مرور زمان آدما با شما راحت میشن، بحثاشون رو میگن، نظراتشون رو میگن، میگه من اینجا حرفا میزنم، مثلا حذف نمیکنن، موقعیت رو علیه من نمیچینن. و خب ما هم یه مثلا 4 تا آدم عادی بودیم دیگه. یعنی یه وقتی از شما مثلا توی در واقع گروه سیاسی هستی، یه جایی هستی، یه کردیت از یه جای دیگه میاد میریزه تو صندوق شما و شما با اون کردیت به آدما زنگ میزنی، دعوت میکنی، ایمیل میزنی، فلان میکنی. ما همینا یواش یواش یه آجر گذاشتیم رو هم دیگه، اومده بالا. خیلی اوقات مثلا شما دفعه اول یه آدم میاد، من تجربه داشتم، یه مهمانی که ما چند بارم دعوتش کردیم، خیلی آدم درجه یکیه، واقعا اون بار اول میاد بازجویی میکنه شما رو، شما کی، چی، کجا در اومدی. منم واقعا این حق رو قائل میشم که این کارو بکنه.
میریسه اینجوری هم نگاه میکنه شما که ببینید که چقدر حرفات درسته. یعنی بدون من جدیم، زیرکانه دارم جواباتو دنبال میکنم. بعدش که میبینه آقا شما یه آدم عادی هستی، اذیتش هم نکردی، انصافو در حقش رعایت کردی، میگه خب اینم یه آدمی مثل من دیگه. خیلی انسانیه به نظرم، واقعا خیلی انسانیه. تو فیوز با آرش که صحبت می‌کردید در مورد این موضوع هم یه گپی زدید که هم شما مخاطب میومد اینا قطعاً به یک جا وصلن، در مورد این صحبت می‌کردید، هم از اونور صحبت تو دل جامعه هست که مهمان‌ها خودشون باز دوباره از یه زاویه‌ای به خود رسانه آزاد دارن نگاه می‌کنن. گفتگوهای اونجا هم برای من جذاب بود. دعوت می‌کنم مخاطبا برن اون گفتگو رو هم ببینن، چون فکر می‌کنم باز دوباره خیلی عمیق‌تر تو این موضوعی که طرح کردی الان میتونن سیر کنن و داده جمع کنن. یه موضوعی که برای من جذابه، تو اشاره کردی که ما یه سری آدم معمولی عادی بودیم که این فعالیت رو 12-13 سال پیش شروع کردیم. درسته تو خودت ذهن پرسشگری داشتی، دوست داشتی سوالات خودت رو جواب بدی، ولی این که حالا تو اون سوالات شخصی رو بیاری تبدیل کنی به یه پلتفرمی که حالا تو اون مدرسه آدم‌های دیگه هم بتونن مخاطب بشن، از یه جای دیگه‌ای داره تحریک میشه تا آدم بره به سمت اقدام. چه تفاوتی داشتی با آدم‌های دیگه‌ای که سوال داشتن که تو بری یه پلتفرمی برای جواب داده شدن به سوالات رو راه بندازی؟ ببین تفاوت لزوم نداره تفاوت خیلی زیادی باشه، شانسه. بذار اینجوری بگم، یه کاری رو ما شروع کردیم انجام دادن که به نظرم خیلی مؤدبانش اینه که بالغانه به نظر نمیرسه، راحتش هم اینه که خیلی ابلهانه است. یعنی شما یه کاری رو برای سرگرمی و دوره اوقات فراغت و دوره مجردی و یه تجربه بکنیم ببینیم چی میشه، اینو میتونی انجام بدی. ولی این کار به نظرم خیلی کار عاقلانه‌ای نبود که به عنوان یه کار محوری آدم بخواد 12-13 سال. قبلا هم توضیح دادم چندین بار این کار شکست خورد و تعطیل شد و از این حرفا، ولی به یه دلیلی ما هی اصرار کردیم اومدیم جلو، رسیده به اینجا. حالا من بعدش هم نمیدونم چی میشه واقعا. ولی یه ذهنیتی داری براش دیگه. آره ذهنیت آدم آرزو که زیاد داره، نه ولی واقعا آرزو نیست. یعنی انقدر ما شکست خوردیم من الان اوکی ام یه بار دیگه شکست بخوریم. ولی منظورم اینه که ببین مثلا کار تعطیل میشد، یه زمینه‌ای دوباره فراهم میشد. مثلا ما خب برای سالها جا نداشتیم، از این پژوهشکده به اون پژوهشکده، یه جا کار میکردم بهش میگفتم مثلا اتاق جلساتتو بذار ما استفاده بکنیم، یه حالت خانه به دوشی بود دیگه. یعنی مثلا صبح تا عصر، مثلا اون دورایی که تعطیل میشدیم چیز میکردم، بعد دوره عصرا ذهنم میزد که خب مثلا اون کارو یه کاریش نکنید. مثلا یه فضایی به وجود میومد، مثلا یه جایی که من کار میکردم خب بیا ببین تو این سالن جلسات ما خواستی برنامه بذاری بذار، ما دوباره این کرمش میافتاد تو مغز من یه دوره رو در واقع سیاستگذاری آموزش و پژوهش کار میکردم. یکی از دوره‌های اون مدرسه آزاد فکری در مورد دانشگاهه. من صبح تا شب رو اون موضوعات در واقع سیاستگذاری آموزش و پژوهش تو دانشگاه کار میکردم، برای دانشگاه در موضوع دانشگاه صنعتی. بعد اون بزرگواری که اونجا مسئول بود خیلی آدم خوبی بود، واقعا یه بخش بزرگی از موفقیت یعنی زنده موندن مدرسه به خاطر اعتمادیه که بزرگوار به ما کرد. گفت ببین اتاق جلسات اینجا هستا، یه سالن کنفرانس بود مثلا 20 نفر جا داشت، میتونی مثلا اگه خواستی برنامه اینجا بذاری. ما چون اصلا پول نداشتیم پول سالن جلسات بدیم. این عددی که دارم میگم مثلا در حد 200,000 تومان یعنی رو خاک داشتیم حرکت می‌کردیم. گفتم خب من صبح تا شب که در روی موضوع کارشناساش هم میشناسم، صاحب نظراش هم میشناسم، بیایم بذاریم در مورد دانشگاه بحث و گفتگو اینا گذاشتیم. بعد خیلی هم خوب شد، ملت هم چقدر دوست داره، چه جالبه. یعنی هی این فقط زنده مون هر دورم یه تجربه جدید، مخاطب جدید. خیلی جذابه و قابل احترام که یه پروژه دانشگاهی امروز تبدیل شده به همچین چیزی. پروژه دانشگاهی از این بابت که یه مش دانشجو بودید که در کنار تحصیل یا سه آدم ول نکن. ول نکردیم هم. این هیچ توضیحی نیست در مورد اینکه اگه ول نکنیم موفق میشه کار رو. یعنی این چون بعضی موقع این نه اون خوش شانسی که گفتی خودش خیلی شانس آوردیم، واقعا ممکنه بد شانسی باشه. یعنی یه تله‌ایه ما خودمون داریم بدبخت میشیم نمیفهمیم. یعنی به من بگن چه کار دیگه‌ای بلدی، همینو بلدم.
که تسهیلگر بشی برای اینکه گفتگوهایی رو رقم بزنی. آره. برای مخاطب پر از یادگیری باشه، پر از ایجاد سوال جدید باشه. آره. من بیرون که نگاه میکنم برداشتم اینطوریه که بچهای رسانه آزاد شهروندای مسئول هستن. کسایی هن که دغدغه هایی که برای خودشون و همفکرهای خودشون و یه عده‌ای که حتی ممکنه نشناسن وجود داره رو دارن کمک میکنن که طرح مسئله بشه، در موردش گفتگو اتفاق بیفته. تا حالا به این فکر کردید که بخواید این جنس گفتگوها رو یه ذره از این حالت متخصصی ببرید سمت عامه، ببینید چه بازخوردی اتفاق میفته؟ ما به مدلایی داریم فکر میکنیم که در واقع مخاطب آدمای جونیورتر بیان توی گفتگو مشارکت بکنن. چقدر جذاب میتونه باشه. آره، یعنی یه ترکیبی از آدمایی که یه ذره سن و سالشون بالاتره، یه ذره آدمایی که به عنوان مهمان میان یا حضار؟ به عنوان مهمان میان. به عنوان حضار تو آینده ایران ما داشتیم. به نظرم مدل موفقی نبود. چرا؟ جواب نداد. ببین حالا مثلا اون دوره آینده ایران خب شرایط یه جوری بود که ممکن بود آدما بخوان سوال صریح بپرسن، یه ذره احساس خطر بکنن، بعد ما اینا رو در واقع یه ذره هول داده بودیم توی تاریکی، از اونجا سوال میپرسیدن. به خاطر حالا نگرانی که ممکنه در موردشون وجود داشته باشه، زیادی از متن خارج بودن، بعد میان وسط‌تر. یه ذره به لحاظ اجرایی کار سختی بود. چون استادیوم خیلی کوچولوئه دیگه، حالا ممکنه بالاخره اینور اونور دوربین سیمه، نمیدونم نور فلانه، که آدما رو بیاری خیلی کار راحتی نیست. من خیلی دوست داشتم آزاد یه موقع یه جایی شبیه آمفی‌تئاتر 60-70 نفره باشه، یه سنی باشه آدما اونجا گفتگوهای 60-70 نفر هم آدم سوال بپرسن. این خیلی خوبه. شرایطشو نداریم چنین کاری بکنیم. بودجه میخواد و نمیدونم سرمایه‌گذاری میخواد و اینا کار راحتی نیست واقعا. ولی الان داریم به مدلای فکر میکنیم که یه تعداد آدم کارشناسای جوان، کارشناس نگیم دیگه، جوونن، دانشجو ارشد دکترا، میشینن با یه آدم صحبت میکنن، بحث میکنن، باش بحث جدی میکنن. چند تا مزیت داره. یکی این که چون جوانترن، صریح‌ترن، کمتر محافظه‌کاری به خرج میدن، ممکنه فکرای نوتری داشته باشن، یه جور گفتگوی بین نسلیه. من چند تا فرمت دیگه هم دیدم که میتونه حالا جذاب بشه. مثلا یکی از چیزایی که با کانتنتش من مواجه شدم و برام خیلی جالب بود، یه صندلی خالی بود، آدما می اومدن میشستن پر میکردن، بعد مثلا 3 تا 4 تا صندلی دیگه هم بود، هر کسی در مورد اون ایده‌ای که داشت طرح میشد، سوالی که طرح میشد، حرف میخواست بزنه، میومد میشست روی اون صندلی، نظر خودش رو میگفت. ممکن بود اون نفر جوابی نداشته باشه یا حتی بشینه ادامه بده گفتگو رو، یه نفر جدید اضافه بشه. یعنی اصلا این فضای چرخشی و این گفتگو پویا که دیگه گفتگو کننده اهمیت نداشت، خود موضوع مطرح بود، برای من خیلی جذاب بود. یا یکی دیگه از چیزایی که من خیلی دوست دارم، حالا فضاش هم حتی برای خود ماها اتفاق بیفته، گفتگو با گفتگو کننده های تعداد بالاه. یعنی مثلا به جای اینکه شما فکر کنم بیشتر از 4 نفر نبودید تو استودیو، مثلا 13 نفر 14 نفر نشسته باشید و تو به عنوان میزبان گفتگو نکته از یه نفر جمع کنی بیاری، اصلا خیلی تجربه جالبی میشه. واقعا جذابه. یه مثال برات بزنم، حالا کسایی که میگونن هم میتونن سرچ کنن. یه آقای هست مایکل سندل، استاد فلسفه سیاسی و علوم سیاسی دانشگاه هاروارد، خیلی توی انجام این کار متبحره، تو موضوعات فلسفه اخلاق و اینها. یه گفتگویی داره اگه اشتباه نکنم توی حالیه توی لندن در مورد ریسیزم و نژاد پرستی و اینا. چه تاپیک داغیه. آره. بعد یه چیزی شاید مثلا هولوش 100 نفر 80 نفر نشستن و این واقعا هنرمندانه حرف اینو میگیره از اون میپرسه، حرف اونو میگیره از اون میپرسه و یه سیری رو اینا همه با هم دنبال میکنن. ببین واقعا خیلی کار خوبیه، ولی صادقانه الان همه تولید کنندهایی که دارن تو یوتیوب کار میکنن تهش توی فضای 40-50 متری نشستن، دارن با بدبختی دارن کار میکنن. فضا باشه میشه این کارو کرد. پروداکشن سختی داره، مسائل مجوز و چیزای شبیه به این که طبیعتا نمیشه گرفت. مجوز مگه لازم داره؟ ببین بالاخره شما بخوای الان بری توی مثلا
شهر یه جایی رو بگیری بعد بگی از این بحثا، خب چند وقت بعدم یه زیر چیز 100 نفر که دیگه حالا بسته به بحثشه. آره آره میگن آقا اومدین اینجا دارین با هم دیگه اجتماع و تبانی میکنید. این سختی‌ها رو داره، وگرنه اینا خیلی جذابه. چرا سمت نوجوان نرفتید؟ چون فکر میکنم حالا اشاره داشتی که آدمای جونیور رو برداری بیاری، منظورم دغدغه های نوجواناست، چون اونم فکر میکنم یه مسیر و یه ژانر جذابی میشه برای اینکه بشه رفت سمتش و یه گفتگوی جدی و شروع کرد. صادقانه بگم تا حالا احساس نکردیم توش آدمای توانمندی هستیم. یعنی احساس میکنم آدمای توانمندتر هستن. مثلا همون بحثی که گفتم که تیم آزاد چجوریه، مثلا فرض کن اگه تیم آزاد یه سری معلم‌های جوون مدرسه ها بودن، اینا سیگنالای خیلی خوبی از مدرسه ها میتونستن بگیرن و بدونن چجوری باید با دانش آموز، دانشجو، نوجوان تعامل کرد و اون موقع مزیت اون مجموعه این میشد که خیلی خوب نبض این فضا رو میدونه، آدم میتونه توش سلکت کنه بیاره و برنامه خوبی تولید کنه. ولی در مورد آزاد اینجوریه که یه سری آدمن تو این دانشکده‌های مختلف و فضاهای فکری و سیاستگذاری و نمیدونم اینا که شبکه‌هاشون شبکه اینجور آدمایی که الان هستن. به خاطر همین حداقل الان برداشتم اینه که ما تو این کار خیلی توانمندتریم. توی اون کار نیاز به یادگیری داریم، آدم باید بهمون اضافه بشه، سعی و خطا باید بکنیم. الان مثلا ما 10-12 سال اومدیم، الان معلوم نیست چقدر جای خوبی ایستادیم، چقدر خوب داریم این کار رو انجام میدیم. به نظرم اون کارم کسی بخواد انجام بده خیلی باید کار کنه. زبون آدما، لحنشون، موضوعاتشون. ببین شما نمیتونی در مورد موضوعات یه نوجوان انتظار داشته باشه که بیاد یه آدم 50 ساله حرف بزنه. اصلا اون نیست این مدلی. به خاطر همین اون کار میشه یه نوآوری به نظرم دیگه. یکی از موضوعات جذاب دیگه هم که رسانه آزاد داره سیستم درآمدزاییشه. تمام تمرکزش بر روی دونیشن و درآمدهای پلتفرم هست، حالا چه نسخه صوتیتون چه نسخه ویدئوییتون، و رسیده به یه جایی که تعادل رو انگار حفظ کرده توی هزینه‌هاش و درآمدش و به ثباتی رسیده. چطوری این اتفاق افتاد؟ حالا قصهش رو قبلا تعریف کردی، ولی آیا باز دوباره مثلا تکنیک خاصی یا نکته خاصی وجود داشته؟ یه چیزی در مورد آزاد بگم، آزاد واقعا هیچ تکنیکی بلد نیست. بیرون ولی به نظر خیلی همه چی تکنیکال میاد. خیلی همینجوری همون کاری که فکر میکردیم و انجام دادیم. یعنی میدونی مثلا فوق العاده است. پس اگر این مدلی بوده باشه مثلا میدونی چرا سوال برام؟ چون میخوام ازت یاد بگیرم اگر نگی از هکش کنم. من نمیخوام این جمله واقعا کلیشه‌ای رو بگم که همونی که هستی باش، خیلی کلیشه‌ای، حالا من بد شد الان گفتم. ولی ببین مثلا این شیرینیایی که گذاشته اینجا ممکنه این بشه آقا من همینا رو دوست دارم، خودم از همینا میخورم، راحتی بخور دیگه. بعد من بخوام بهت ازت بگم که این شیرینی چیه، ممکنه با یه ذوقی هم شروع کنی توضیح دادن، ببین اینا من رفتم از اونجا گرفتم، این منم علاقه‌مندشم اینو بخورم. بعد یکی از بیرون ببین آقا مثلا این 2 تا شکلاتیه 2 تاش اینجوریه، این چه منطق پیچیده‌ای ممکنه اصلا این منطق خاصی نداره. خوشش اومده. مثلا یه چیزی که مثلا آزاد ما رو کیفیت کیفیت تصویری و صوتی خیلی حساسیم، زیادی حساسیم، خیلی هم وسواس داریم. یعنی ما اینجوریم که مثلا کارگردان میگه ببین این شادوهای زیر چشم اینو من مثلا چی کار کنم، نمیدونم، دوست داریم دیگه. آره چیز پیچیده‌ای نیست. مثلا ما بگیم این کارتون رو با عشق دارید انجام میدید، یه سری از آدما هم دارن متوجه میشن، برای همین کنار پروژه قرار گرفتن. به نظر من اگر آزاد احترامی داره، همون مقداری که ممکنه آدم براش احترام قائل باشن، ممکنه ناشی از این باشه آقا این آدمایی که دارن این کارو میکنن واقعا با تمام وجودشون دارن این کارو میکنن. به نظرم اون کسایی که دونیت کردن، که من اینو چند بار گفتم، اگه نبودن قطعاً آزاد برای چندین بار از بین میرفت. یعنی ما اون کسریمون برای یک بار از بین رفتن نبود، برای چندین بار از بین رفتن یه تیم کافی بود و واقعا از ته جهنم در اومدیم ما با دونیشن. من با بعضی موقع با بعضیشون صحبت میکردم، حالا مثلا ایمیل میزدم، تلفن، فلان و اینا. برداشتم این بود که از نظر اینا
واقعا ما با تمام وجود داریم این کارو میکنیم و اونم اینا قبول کردن. به نظرم تا زمانی هم ادامه میدن که همین برداشت داشته باشن، احساس کنن که آقا شما اونجا دلت خوش میگذره، یه همینجوری داری میچرخی برای خودت، اونم نمیکنه. یه نکته‌ای که به نظرم میرسه، حالا با توجه به مسئولیتایی هم که داری، پدر 2 تا فرزند بودن، لحاظ سن و سالی، انرژی. سن و سالم چه مگه؟ نه منظورم اینه که هر چقدر پیش میری مسئولیت زندگی نگرشت رو تغییر میده، جدی‌تر داری به زندگی نگاه میکنی دیگه. توی شروع درسته یه فعالیت جانبی کنار دانشگاه بوده، ولی امروز به عنوان یک کار و شغل و حرفت داری بهش نگاه میکنی دیگه. من که بیرون دارم نگاه میکنم این مدلیه که حالا شخص خودت رو میگم، در تیررس هم قرار دادی خودت رو، چون بارها اینو توی مثلا کوزیکورنه گفتم، آدمی که در دیدرس قرار میگیره واقعا در تیررس مخاطب گذری که میخواد بیاد پیغام نفرت انگیز بده، هیت بهش بده، رقبا، شرکای کاری و از اونور فشارهای بیرونی که خواهد اومد لحاظ حاکمیتی، نظارتی و غیره و غیره و غیره. انگار آل این کرده مهدی. ببین از همون 10-12 سال پیش همین یه 10-12 سال آل من 93 رفتم سر خونه. اوه من فکر کردم نه اصلا کل مسیر پس آل این بوده. آره چرا؟ من گفتم بلاحت دیگه. نه آقا اختیار داری. نه تو نوجوانیت مثلا دوست داشتی، چه میدونم گفتگوها رو دوست داشتی یا چی؟ یه کنجکاوی خاصی مثلا وجود داشته؟ چون میدونی من بیرون چجوری دارم نگاه میکنم، یه پروژه دلی رو انقدر باهاش جدی رفتار کردی که موندگار مونده و اون جدیت رو آدم‌ها دارن میبینن و حاضر میشن همراهی کنن کنارش. آره ببین یه چیز جالب بهت بگم، یه دوره‌ای بود، یعنی ما تصمیم گرفتیم که برنامه‌هامون علاوه بر اینکه حضوری مجازی باشه اون قدیما، بعد یه مجموعه بود میومد فیلم برداری میکرد، اینا چند تا از برنامه ما رو گم کردن و من متوجه شدم که ما باید خودمون این کار رو انجام بدیم. بعد ما رفتیم گفتیم خب مثلا یه پولی جمع کردیم، گفتیم بریم یه دوربین بگیریم با یه مشقت فراوان. من یادم هر کدوم از اون خریدارو می‌خواستم انجام بدم، مثلا یه دوربین رو مثلا می‌خواستیم 5 میلیون 6 میلیون همچین چیزی بود. من از شدت استرس این خرید تو خیابون جمهوری که رفتم خرید بکنم، گاهی اوقات واقعا میشستم جدولای کنار خیابون گفتم جدی برم بخرم یا نخرم. ما یه دونه کارت صدا داشتیم، این 1,300,000 تومان بود. من انقدر از جلوی مغازه این هی رد شدم اومدم، میخوام بگم چه میزان از استرس، چون منابعی نبود دیگه. یعنی شما تصمیم اشتباه میگرفتی، هر تصمیم اشتباه کاملا از بین میرفت. حالا چی میخوام بگم، من برای یکی از این دوربینا که میخواستم بخرم، یه دوستی داشتیم میخواستم ازش مشورت بگیرم. گفتم مثلا من میخوام این دوربین بدون آینه رو بخرم. اون موقع تازه دوربینای بدون آینه اومده بود. خب ببین اینو مستندسازا استفاده میکنن. منظورش این بود که آقا تو که 4 روز دیگه از بین میری، چرا چنین چیزی میخوای بخری؟ منم نمیخواستم زیر بار این قضیه برم که ما از بین میریم و ما اولین دوربین بدون آینه‌مون رو اون موقع خریدیم. بعدش دیدم مثلا این نوع ضبط کردنی اینا اجازه میده که شما اصلاح رنگ و نور انجام بدی. برای مدت ها من وقت میذاشتم میگفتم این مثلا رنگ و نور ویدیوهای ما خوب نیست. یه کار دیگه هم بود در واقع، اونم دلیلش بود، یا صدا. مدت ها من خودم وقت میذاشتم برای اینا، دلیلش هم نمیفهمیدم چرا. فقط احساس میگم این خیلی قشنگ نیست دیگه، اینو باید درستش کرد. خیلی بعید میدونم الان کسی مثلا برای گفتگوهای سیاسی اصلاح رنگ و نور بکنه. خیلی واقعا بعیده. کسایی که بودجه دارن خروجی‌های تصویریش می‌بینی اصلا متعجب میشی. پایپلاین تولیدمون کلش رو داوینچیه. برای چی؟ برای که اصلاح رنگ و نور بکنیم. صوت یه وقتی وقت خوبی برای ادیت صوت گذاشته میشه، برای اینکه قشنگ این نرمال بشه تا سقف بیاد، کسی که میخواد گوش کنه صداها بالا پایین نشه. واقعا وقت صرف میکنیم. اینم برای این بوده که مثلا احساس میکردیم این باید خوب باشه دیگه، و در برابر این حرفا هم که آقا این کارا که دیگه از این چیزا نمیخواد، یه احساسی که خب این کار آینده داره، اینا یه خوشبینی بیش از حد. در کنار یه عشق و علاقه‌ای فکر می‌کنم. آره دیگه، شما علاقه داشته باشی باید خوشبین باشی دیگه. علاقه داشته باشی باید خوشبین باشی. حالا بذار برات تعریف کنم چرا این سوالو پرسیدم، شاید برات جالبم باشه. کوزیکورنه که کار اصلی من نیست دیگه. منم خیلی دنبال اینم که برم سمت این که آل این کنم، تبدیلش کنم به
فعالیت 100%، ولی ترسه و نگرانیه و مسئولیت‌های بیرونی که دارم اصلا اجازه نمیده. به ما اینجوری بودیم. یعنی شما دو جور میتونید تصمیم بگیرید. آقا من بودجه این کارو دارم، پس میرم توش وارد میشم. بودجه هم مادی هم غیر مادی. یه وقتی هست میگه من میرم وارد این کار میشم، یا به این بودجه میرسم یا از بین میرم. یعنی شما جیب خودتون میتونید دو جور مدیریت کنی. یا بر اساس همین که موجودی که توش هست بری خرید کنی. یه وقتی هست میری قرضی خرید میکنی، میگی من باید برسم به این پوله. آزاد کلش این بوده. تو منفی کردی که مجبور باشی هی ادامه بدی. یعنی اصلا همینجوری بوده دیگه. یعنی این کارو میکردی باید مجبور میشدی ادامه بدی. الان ما کلی چک بیرون داریم، خیلی زیاد. یعنی من که مثلا تو ویدیو بعضی ما گفتم آقا وامه، واقعا وامه و این واقعا منو اذیت میکنه. تو این مملکت برای کار نمیدونم فرهنگ و نمیدونم فلان و اینه 1000 جور پولم یا مف هست که میدم و من رفتم وام بانکی گرفتم، 1000 جور چک و سفته دادم و این یه دونش ممکنه سر منو ببره. بعد برای چه کاری؟ برای یه کاری که ممکنه خیلی راحت بیان وسایل شما جمع کنن ببرن. آیا این تصمیم عاقلانه است؟ به نظرم واضحه که این تصمیم عاقلانه نیست. خیلی واضحه. چرا انجامش میدم؟ نمیدونم. یه چیزی داری تو ذهنت بالاخره، تو قلبت، تو ذهنت یه جایی بالاخره یه چیزی وجود داره براش. یه امید داری بیقراریه که شما اگه این کار رو انجام ندی کلافه‌ای. خودت رو داری باهاش آروم میکنی. آره. ببین اینا مسائل مختلف کشور، مسائل فردی، اجتماعی، نه فرهنگی، اینا واقعا به سطح جنون میرسونه آدما رو. فقط داریم تخلیه میکنیم خودمونو. یعنی کنجکاوی در موردشون یا مواجهه باشون، همه جور چیز. یعنی یه ملغمه ایه. آقا ما تو این همه از تضادها و بحران‌ها و اینا هستیم. نمیتونی شما مثلا اخبار رو بخونی، مسائل رو بخونی اینا، بعد همینجوری بشینین این بچه‌ها کلافه میشن. یعنی خب آقا یعنی یه کاری بکنیم دیگه. بعد یه کاری شده گفتگو. یعنی مثلا شما تابستون میتونستی شما اخبار آبو ببینی کاری نکنی؟ نمیشد دیگه. آخه یکی شیرشو میبنده، یکی مثلا ممکنه به بچهش تذکر بده، یکی تو مدرسه است مثلا یه کاری تو مدرسه بکنه، مثلا سر شیرش پرلاتور ببنده، نه هر کی یه کاری میکنه دیگه. ما هم از این کارا میکنیم. آره. نکته جذابش اینه که بی‌طرف این کارو میکنی. آره. این فکر میکنم یه نکته خیلی فوق‌العاده است تو کاری که دارید انجام میدید. یه آتشی درونتون وجود داره که برای اینکه آرامش خیال و فکر اتفاق بیفته دارید میرید سمت اینکه این کارو انجام بدید. بعد تازه به عنوان یه بی‌طرف آیندهش رو چجوری داری میبینی؟ ببین یا ما موفق میشیم که یه پلتفرمی بسازیم برای اینکه مسائل، یعنی آزاد و مثل آزاد، نمیخوام منحصرش هم بکنم تو آزاد، خیلی های دیگه ممکنه این استعداد انجام این کار خیلی بیشتر از آزاد داشته باشه، ولی آزادم یه شانسیه دیگه. یه فضایی باشه که جامعه اونجا بیاد مسائل ملی خودشو حلاجی بکنه. ببین نهادها مکانیزمایی هستن برای اینکه کار جامعه رو جلو ببرن. یه نهادی ممکنه کمک بکنه که مثلا تاجرها با هم دیگه تصمیم بگیرن، یه نهادی ممکنه کمک بکنه کارگرها با هم تصمیم بگیرن، یه نهادی مثل مدرسه آموزش میده، یه نهادی قانونگذاره، یه نهادی هم ممکنه کمک بکنه به تعقل کردن مسائل، حلاجی کردن مسائل، تصمیم گیری کردن در مورد مسائل، غربال کردن ایده های خوب، یه چیزای شبیه به این. من به لحاظ در واقع مأموریتی امیدوارم آزاد بتونه چنین کاری رو انجام بده با مشارکت گسترده‌ای که میتونه از مخاطب و کسایی که فکر میکنن به این مسائل بگیره. به لحاظ فرمی هم طبیعتاً فرم و موضوع دوست دارم تنوعش بیشتر شه. اون بحثایی که در مورد مخاطب گفتی یا در مورد مشارکت کننده گفتی حتما هست. داریم رو برنامه‌ای به زبان انگلیسی کار میکنیم. دوبله یا بیس هستن از اول؟ از اول انگلیسی. چقدر جذاب. یه چند تا قسمت هم تولید کردیم، برنامه خوبی بودن، ولی خب داریم اینو جدی کانال جدا میخوای بکنی یا مثلا؟ آره یه کانال جدا. خیلی دوست دارم که آزاد توی محیط 60-70 نفره آمفی‌تئاتری خیلی گرم بتونه بحثا رو اونجا انجام بده. پیگیری کردید که ببینید شدن؟ ببین به لحاظ بودجه‌ای نمیتونیم بکنیم این کارو. خب یکی باید بیاد پشتتون کنارتون بره. یه چیزی که در مورد آزاد وجود داره، اولا که خیلی دوست داریم که یکی این کارو بکنه، ولی یکی که نخواد دخالت کنه. ببین آزاد چه با
زور، چه با انگیزه و منافع و اینا، از یه موقعیت اعتدال نسبی، نمیخوام این الانم آزاد خیلی خیلی وسط وایساده، در حد آدم معمولی دیگه، آدم معمولی هم هزار جور خطا میکنه، ما هم از همونه. اگه بخواد خارج بشه این جالب نیست. مثلا کسایی که ممکنه انگیزه داشته باشن، آزاد برای 1000 تا هدف دوست داشته باشن. و آزاد ابزار خیلی مهمی میتونه برای 1000 جور هدف باشه. ولی ما دوست نداریم اینطور باشه. بله. مثلا 10 15 سال زندگیمون رو گذاشتیم، بعدش مثلا اگه می‌خواستیم آدما همینجوری دنبال راه آدمای دیگه برن که اصلا این کار شروع نمی‌کردیم. به خاطر همین اینکه یکی باشه بگه آقا من فقط به خاطر خود گفتگو حاضرم به شما کمک بکنم، همچین فضایی داشته باشین، این اتفاق بیفته، و اصلا هم دوست ندارم کسی این کارو خیریه‌ای با ما انجام بده. دوست دارم با خود آزاد و مخاطبان آزاد بتونن، یعنی اینو به عنوان یه سرمایه‌گذاری، یه بازگشتی داشته باشه با اون فرد. اما اون فرد باید حوصله داشته باشه، نمیدونم انگیزه داشته باشه. بالاخره 1000 تا سرمایه‌گذاری جذاب‌تر هست. آزاد معلوم نیست اونقدر جذاب باشه. یعنی انتخاب فردی باید طرف داشته باشه. ولی خب نشده، ندیدیم همچین آدمی تا حالا. کسایی هم بودن چیزای دیگه‌ای دلشون می‌خواسته، خب ما هم خیلی اوکی نبودیم باش. اینم در مورد آزاد. یه نکته خیلی مهم اینه که ممکنه یک روزی یک ببین فضایی قبلش باشه مشابه اون فضای مدرسه که حالا برای خودش یک رسانه‌ای هم داشته باشه. آره ببین آزاد خیلی براشون خیلی میتونید راحت برید به اون سمتا، یعنی با تولید کردن دوره‌های تخصصی. ببین باید ببینیم که الان گفتگو، ببین گفتگو اون مایه اصلی کار آزاده. هدف اینه که ما کمک بکنیم به این موضوع تو جامعه. خودمون هم مصرف کننده‌شیم، دیگران هم مصرف کنن. چه فرمی، چه قالبی جواب میده. ممکنه اون مدل قبل، به نظر من الان اون مدل قبل جواب نمیده. آیا همیشه در آینده رسانه جواب میده؟ ممکنه یه دوره رسانه در واقع سایت پروداکتش باشه و اصلش یه فضای عمومی باشه. مثلا الان آدما کنسرت میرن، ویدیو صوت کنسرت هم میاد بیرون، اما اون رویداد آیا خودش یه فضا؟ تجربه دیگه است. آره یه فضا. ممکنه یه موقعی گفتگو به یه رویداد شهری تبدیل بشه. یعنی مثلا شما یه جایی، مثلا همونجوری که سینما هست، یه جایی هم هست مثل یه آمفی‌تئاتری وسط شهر. بله. شبا اونجا جمع میشن آدما، در مورد موضوعاتی که هست حرف میزنن. 2 نفر حرف میزنن، قضاوتشون میکنن. آره. ممکنه ویدیوش هم تو یوتیوب میبینن ملت. یعنی این که در واقع آزاد رسانه باشه، این ویژگی خصلت ژنتیکیش نیست. ممکنه عوض بشه، اون ژنتیکش گفتگوه. فعلا رسانه‌ای. یه آینده روشنی دیگه هم با توجه به اینکه گفتی تو اهدافتون این هست که وارد کانتنت انگلیسی زبانم بشید، همکاری با پلتفرم‌های دیگه، با رسانه‌های دیگه، با اشخاص کلیدی دیگه، چون کاملا ظرفیتش رو داریم می‌بینیم، ولی فوق‌العاده است دیگه. یعنی نشون دهنده اینه که اگر محتوای استاندارد در لحاظ کیفی، چه کیفیت تولید چه کیفیت محتوایی داشته باشی، امکان و فرصت همکاری‌های بین‌المللی هم وجود داره. ببین آره، در مورد برنامه به زبان انگلیسی، بنا به دلایل مختلف مثبت و منفی، بالاخره ایران یه چیزیه تو ماجرای بین‌المللی. به نظرم تجربه آزاد تو ماجرای تاکر کارلسون نشون داد که به قول شما اگه کار استاندارد بکنی، این یه نتورک‌های پدید میاره که خیلی راحت تو فضای بین‌المللی، این شبیه همون کانکشنایی که تو ایران منجر به گفتگو میشد، تو فضای جهانی میتونه منجر به گفتگو بشه در فضاهایی که به ایران یه ربطی داره. ایران یه جغرافیایی داره، یه سیاستی داره، فرهنگی داره، نمیدونم اینا. همه اینا سوژه است و آدمام علاقه‌مندن. امیدواریم بتونیم انجام بدیم این کارو. من که خیلی نسبت به آینده فضای رسانه‌ای و کاری که رسانه آزاد داره انجام میده امیدوارم. یه جنبندی داشته باشیم و 2 تا سوال آخر نهایی ازت بپرسم. دغدغه اصلی من از ترتیب دادن این گفتگو این بود که بیام آشناتر بشم با نگرش تو، ببینم که چطوری داری گفتگویی که از جنس دیبیت هست رو مدیریت میکنی و حتی عمیق‌تر بشیم ببینیم کل پلتفرم رسانه آزاد چه اهدافی رو دنبال داشته میکرده که امروز تبدیل بشه به یکی از تاثیرگذارترین رسانه‌های مستقلی که در کمک میکنه برای آگاهی بخشی عمومی، برای اینکه
مخاطب رشد کنه، دغدغه پیدا کنه، تفکر انتقادی درش شکل بگیره. موضوع این بودش که خود تو رو، نگرشت رو عمیق‌تر متوجه بشم، بتونم حک کنم که چطوری از جامعه جلوتر داری پیش میری ولی همگام باهاش دست میذاری رو موضوعاتی که برای جامعه اهمیت داره و موضوع روز محسوب میشه و چطوری گفتگوها رو هدایت میکنی برای اینکه محتوایی بشه که باز دوباره تاثیرگذار باشه برای خودتون و مخاطب. در مورد این صحبت کردیم که پیش بینید برای آینده آزاد چه چیزی خواهد بود، اهدافی که دارید به چه صورت خواهد بود. دوستانه در میون گذاشتی با ما و بابتش ممنونم ازت. ما یه سوال همیشگی داریم از مهمونای کوزی کورنر میپرسیم. کانسپت کوزی کورنر به موقعیتی گفته میشه که درش آدم‌ها خلاق‌ترین نسخه خودشون رو دارن تجربه میکنن. میتونه یک موقعیت فیزیکی باشه، موقعیت مکانی باشه، زمانی باشه، بعد از انجام یک سری فعالیت‌ها و ریچوال‌های خاص باشه. برای مهدی احمدی کوزی کورنرش کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق‌ترین نسخه خودش رو داره تجربه میکنه؟ خب بعضی موقع تو خلوته، موقعی که راه میرم خیلی با سرعت بالا دیگه احتمالاً. نه معمولی کاری هم نداشته باشم، یعنی تو روز که حتما نیست، چون روز مشغولم. بعد شب باشه، بعد خیلی هم زیاد پیش نمیاد، خیلی کمه تعداد دفعاتش. ولی مثلا شما کاری تو فوریت نداری انجام بدی، مثلا 1 ساعت راه میری، این خیلی خوبه. اما اون چیزی که از همه بیشتر موتور مغز من رو به حرکت در میاره اینه که با یکی گفتگوی مثبت داشته باشم. گفتگوی مثبت، تجربه خودم دارم، فقط تجربه خودم تلاش میکنم روش تأمل کنم، توضیحش بدم که خیلی شفاف نباشه. مثلا بعضی موقع ممکن من به شما بگم که فلان کار رو انجام بدیم، شما 6 تا نقد به من بگی مثلا این کار به این دلیل جواب نمیده. این گفتگوی خیلی بدیه از نظر من. ولی ممکنه شما همون اشکالات رو بگی و تلاش کنید منو کمک بکنی که چجوری اون اشکالات رو رفع کنم. این گفتگوی خیلی مثبتیه. مثلا فرض کن در مورد اینکه آدمای جوان‌تر بیان وارد گفتگو بشن، ممکن بگم اینا که سواد ندارن بحث کنن، این ازم گفتگو سرکوب شده دیگه، اصلا هیچ فایده نداره. ببین این ممکنه مشکلش این باشه که آدما به خاطر تسلط کمشون رو موضوعات بحثو تضعیف بکنن و بحث به اینجوری بره جلو که مثلا یا تو پیشنهاد بدی یا من پیشنهاد بدم که خب اینو مثلا با یه تسهیلگر میشه. وقتی من با یه آدم اینجوری یه 20 دقیقه، یه ربع، نیم ساعت، یه ساعت صحبت میکنم، اولا زمان کاملا از دستم میره و مغزم شروع میکنه کار کردن. این در مورد خود کاره، یعنی اگه بگیم یه چیزی ایجاد میکنه، یه آدمون زاویه‌های ندیده رو میبینه، یه خلاقیتی ممکنه شکل بگیره. تو اون موضوعاتی که خورشونم هستم، اگه چیزی همینجوری شروع کنه بحث کردن، یه موضوعی رو به من توضیح بده که ببین مثلا این زاویه بحث رو دیدی، این اینجوری میگه، این اینجوری، خیلی ذهنم فعال میشه. به خاطر همین یعنی یکی از دلایلی که شاید مثلا من اونجا به عنوان مجری تونستم کارو جلو ببرم اینه که اصلا مغز من به شکل شفاهی کار میکنه، سیماش درست وصله، هم خودم خیلی سر حال میشم، هم احساس میکنم اون موقع که سر حال میشم کارام درست انجام میدم، ممکنه یه دادم دیگه هم ازش استفاده بکنن. تو صحبتت یه جا اشاره کردی که گفتگوی خوب تعریف میکنن بعدن. الان گفتگوی مثبت رو گفتی، گفتگوی خوبم آره دیگه اونم شبیه همینه دیگه. ببین بعضی موقع‌ها یکی با یکی حرف میزنه، اینقدر از عبارات کلی استفاده میکنه، جملات بلا تکلیف میگه که اصلا شما نمیدونی که چی باید بگی در جواب، انتقاد کنی، تایید کنی، رد کنی. این گفتگوی واقعا بدیه. ممکنه حتی تو انجام این کار در حال نقد کردن شما هم باشه، ولی نقد بی ارزشیه، بی فایده است. حالا باید آدما، من چون الان نمیتونم در مورد برنامه خودمون داوری بکنم، خب بعضیاش اینجوریه، نه کسی میبینه این چیزی گیر من نیومد، این 4 تا حرف به اون زدم، 4 تا حرف. ولی بعضی موقع‌ها مثل کلنگیه که مثلا شما میزنی میرسی مثلا به یه چیز آب، اطلاعات میریزه. آره. فوران اتفاق یعنی نقد اون یا تکمیل طرف مقابل داره این کارو میکنه. آره. تو اون 2 تا اپیزود آب این اتفاق افتاده و کامه.
چون دوتا مهمان شناخت قبلی و دوستی قبلی هم داشتن یه جاهایی یه پاسکاریایی اتفاق میافتاد حتی آی فلانی در مورد فلان چیز که تحقیق کرده بودید بد نیست در موردش بذار صحبت کنید و تو یهویی اینطوری میدیدی که داشتی تو یه رودی با عمق مثلا 50 سانت میرفتی یهویی 1 متر اضافه میشد به اون عمقه. فقط هم ببین تو مواردی نیستش که آدم هم دیگه رو بشناسن. مثلا ما یه گفتگوی تو سیاست خارجی داریم بین آقای خراطیان و آقای قهرمانپور، خیلی هم زیاد دیده میشه، هر 20 روز یه بار هم تکرارش میکنیم. پارادایمی با هم دیگه اختلاف عجیبی دارن ولی میدونن چجوری با هم دیگه رفت و برگشت کنن. خوب این کارو داینامیک بین خود مهمانا اتفاق افتاده شه. هر جلسهش اینجوریه که شما اگه کاغذ جلوت باشه بعد 3-4 صفحه 5 صفحه باید بنویسی مثل جزوه کلاس، ولی بحث داره جلو میره، تفاوت نظراتشون رو نشون میدن، تو صورت هم دیگه نمیکوبن بحث رو بخوان خراب کنن. به نظرم مخاطبم تمجید کرده با دنبال کردن بحث از گفتگو خوب دارین انجام میدین. بعضی موقع اختلاف خیلی زیاده واقعا میخوان کله همو بکنن ولی خوب این کارو انجام میدن. بعضی موقع اختلاف خیلی زیاده و بعد این کارو انجام میدن. خیلی واقعا پیش بینیش سخته که کی این اتفاق میفته. این یه چیزی من اینجا بگم، ما خواستیم یه پست در سوشال هم بذاریم. ما یه چیزی که متوجه شدیم اینه که بعضی از مهمونا که جدید میان توی آزاد میان و موضع بلا تکلیف میگیرن. یکی تو دوستان ممکنه بگن که خب بالاخره میریم یه رسانه دیده میشیم، هزینه منظورم کاست یه موضع گرفتن، چون بالاخره بله. چیزی داره دیگه. یه چیز بلا تکلیف میگیم، هم معروف شدیم هم هزینه‌شو نمیدیم. و ما برای اولین بار تصمیم گرفتیم دیگه اینا رو منتشر نکنیم. یعنی ما استاندارد آزاد این بود. گفتگو اگر چند درصد گفتگو رو دارید آرشیو می‌کنید یعنی؟ همین تازه تصمیم گرفتیم. آها. و یه دونه رو اول یکی قربانی شد. خب اون اعتماد و اعتبار خدشه‌دار نمیشه؟ به اون سختی ساخته بودید با مهمون رابطه رو. ببین نگاه کن، آره دیگه واقعا یارو رو دعوتش نمی‌کنیم دیگه. ببین توهین به مخاطب. یهویی عوض میشه روی کرده یا مهمان جدیدیه که میاد یهویی میفته تو یه بازی؟ چون برای من جالبه هر دو اینه. حالتش هست. مثلا اوکی یه مهمان خوبی باشه بگه آقا تو این موضوع من بیخودی چرا هزینه بدم. یعنی یه چیزی من بگم، مطرح شدن مهمانا تقریبا 99% حالات هیچ هزینه پرداخت نمیکنه. خب کار خیلی درسته. جذابیتش براش اینه که من دیده میشم. من احساس میکنم بعضیا دارن از این سوء استفاده میکنن. خیلی اوقات جدیدا بوده مهمانان جدید. ما دعوت نمیکنیم دیگه. ببین شما اومدی یه گفتگو رو مثلا من از شما میپرسم، میگم در این موضوع حقوقی، در این موضوع اقتصادی نظر شما چیه؟ 5 بار 6 بار 7 بار من میپرسم جواب نمیدی شما. و طرف مقابل اصلا نمیدونه با این جواب ندادن تو باید چیکار کنه. و دوباره بحث خودش رو ادامه میده، بعد اون چند بار حرف خودش تکرار میکنه. خب این توهین به مخاطبه. ما قبلا این کارو نمی‌کردیم. چرا؟ صادقانه ببین یه پروتکل روشن داشتیم. میگفتیم گفتگو اگه به سرانجام برسه ما حتما منتشرش میکنیم. اگر به سرانجام نرسه که فقط یه بار این اتفاق افتاده تو دل گفتگو منظورتون؟ آره یعنی مثلا مهمان پاشه بره. آره. یعنی تو حالت اول فقط در حالتی که سه جانب سه طرف گفتگو بگن منتشر نشه، منتشر نمیشه، چون فرض بر اینه که منتشر میشه تو حالتی گفتگو به سرانجام برسه، که هیچ وقت حالا اینجوری نبوده که هر سه طرف بگن منتشر نشه. تو حالت دوم گفتگو ناقص باشه فقط در حالتی که سه طرف بگن منتشر بشه منتشر میشه، یعنی فرض بر عدم انتشار. چرا این کارو میکردیم؟ چون نگران این بودیم که آدما برن بیرون بگن ما رفتیم اینجا گفتگو کردیم اینا منتشر نکردن. به نظر میرسید این کار خوب نیست. توی این چند ماه اخیر احساس میکنیم شاید مثلا اینجوری میگن آقا آزاد مخاطب زیاد داره، ما میریم اونجا بالاخره 30,000 تا 40,000 تا 50,000 تا 60,000 تا آدم میبینن دیگه، کف بازدیدینه دیگه. خب و داره ضربه میزنه و تصمیم گرفتیم که دیگه این کار نکنیم. اولیش هم قربانی کردیم. گفتگو ویژگی مهمش تمایزه، یا تمایز موضع انتقادی یا تمایز برای تکمیله. بلا تکلیف فایده ای نداره تو گفتگو. حالا در مورد نکته اینکه هیچ پرداختی نداری، کار خیلی درستی رو دارید انجام میدید، چون تمایز برنامه تلویزیونی و برنامه مستقل از این جنس همین عدم پرداخته. به جرئت میتونم بگم هیچ کس حاضر نیست به صورت رایگان برنامه تلویزیونی بره، یا حتی برنامه‌ای که توی پلتفرم داره ساخته میشه. هر پلتفرمی، هر برنامه گفتگو محوری که داره ساخته میشه. جدی پول میگیرن؟ آقا بابا برنامه‌های یوتیوبی هم که یه سریاشون شرکت و سازمان و برنامه‌ریزی اقتصادی پشتشه دارن پول میگیرن مهمانا.
بازی رو خراب میکنه. ما تجربهشو داشتیم از یه بنده خدایی دعوت کردیم، گفتش فی من انقدر، گفته فی چیزی انقدر عزیزم، گفت برنامه فلان گفته برنامه فلان شاید 1000 تا ورودی داشته باشه. برای همین شما هم اگر حتی یکی بشه 2 تا آره برای خودش آره یه مانع جدیدی ما ایجاد واقعا میشه. منابعی نداشتیم که پرداخت کنیم، یعنی صادقانه دلیلش این بوده. و منابع هم می‌داشتید، من پیشنهادم اینه که هیچ وقت سمتش نرید. ببینید چون آزاد ذینفع‌های مختلفی داره دیگه، یه ذینفعش مخاطبه، یه ذینفع هم خود همون مهمانا. بله یعنی اگه این مثل اسنپ که یه ذینفعش راننده است، یه ذینفعش مسافره، تعادلش برقرار نشه کار، یعنی مسافره راننده گیرش نمیاد، راننده مسافر گیرش نمیاد. برای آزاد هم که ذینفع‌های مهمش خود مهمانانن. حالا شاید به قول تو فرهنگ اینجوری بوده که چجوری منافع تو رو تامین میکنم، بهت پول میدم. برای آزاد نه، این نبوده. برای آزاد این بوده که اگر حرف خوبی برای گفتن داری، حرف خوبت شنیده میشه و اگر خوب ارزیابی بشه خیلی خوب ارزیابی میشه. خیلی از کسایی که توی چند سال اخیر خیلی خوب به دیدگاهشون توجه شد از توی ماجرای آزاد گذشته دیگه. ایدت خوبه، نظرت خوبه، استدلالات خوبه، این شانسو داری که آدما بشنون ازت اینو. آزاد همینو داره، جایگزین اون پول شده دیگه. دستت هم درد نکنه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ چه کسی تقدیم کنم؟ برای کار آزاد ببین من هزینه دادم، ولی علیرغم رنج بسیار زیاد کیفش هم کردم. یعنی یه کرمی رو درون خودم ساکت کردم. یه چیزیه دیگه، هر کسی یه کاری دوست داره، مثلا دردسر زیاد اون کارو انجام میده، ولی در مورد همسرم و بچه‌هام اینا فقط هزینه هاشو دیدن. الان مثلا توی این در واقع مثلا بعد از جنگ شاید تعداد دفعاتی که من برای شام خونه بودم 10 بار نشده باشه. الان چقدر از جنگ گذشته؟ یه چیز هولوش 6 ماه گذشته، 5 ماه گذشته. به نظرم هزینهش برای اونا خیلی زیاده. گاهی اوقات فکر میکنم این درسته یا نه، جواب روشنی هم ندارم براش. جواب روشنم طبیعتا این درست نیستش که اینا اینقدر هزینه بدن. یه امیدی داری این کارو میکنی دیگه. ولی مسئله اینه که من این کارو نکنم کامل مضمحل میشم. مثلا بعضی از اگه کسی حوصله کنه، من دوربین مستقیم با من نیست، ولی همون ویدیوهایی که من وسط برنامه میذارم بین 1401 تا الان خیلی تغییر کردم. این کسی چهرهمو نگاه کنه متوجه میشه کامل. و خب کلی درد دلم داره دیگه. بعضی موقع مثلا با کسی میشنم درد دل میکنم، میگه خب شغلتو عوض کن. میگم خب ببین من چجوری میتونم شغل من چیه؟ مثلا یه وقتی هست میگم من برنامه نویسم، خب میتونم عوض کنم. شاطر نونوا هم میتونم عوض کنم. من چی رو عوض کنم؟ من همینم. یعنی و اون در واقع بحرانش اینجاست که من نمیتونم از این موقعیت پردردسر بیرون بیام و بگم که یه همسر خوب و یه پدر خوب میشم. کاملا از بین میرم. به خاطر همین حالا چیز خیلی ویژه‌ای برای دعوت کردن از جان حرفایی که من زدم، شما خیلی این فضات و خودت خیلی خوبین. نمیخوام بگم چیز ویژه‌ای ارزشی رو دارم تقدیم میکنم، ولی نه اختیاری، من که خودم کلی کنجکاو بودم و کلی هم ایده به ذهنم رسید. ولی به نظرم اون در واقع به عنوان یه چیزی با مینیمم ارزش، اون کسی که به شایستشه به نظرم همسرم و 2 تا دخترم. دارم سلامت باشی اول از همه و سایت طولانی مدت بالا سرشون باشه. امیدوارم این آتیشی که تا امروز روشن بوده و باعث شده که ادامه بدی، خودت و تمام بچه‌ها همیشه روشن بمونه، تازه گداخته تر و قوی ترم بشه، نترس‌تر بشی. همراهانی هم کنارتون قرار بگیرن تو این مسیر که کمک کنند تا تاثیرگذاری که تا امروز داشتی چند برابر بشه. امیدوارم. مرسی مهدی. مخلصم. ممنون که به کوزیکورن اومدی. فضیلت. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن و شما یه خواسته بیشتر نداری.
هدف ما در کوزی کورنر تبدیل کردن این پلتفرم به یک جریان بزرگ بین‌المللیه. تو این مسیر کمکمون کنید. با معرفی کردن کوزی کورنر به کسانی که فکر می‌کنید این موضوع میتونه براشون جذاب و جالب باشه، کمک کنید کامیونیتی ما رشد کنه. اینطوری فضا و فرصتی پیش میاد تا بتونیم از چهره‌های بین‌المللی و مهمون‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و در مورد خلاقیتشون و فرایند خلاقشون کنجکاوی کنیم. مراقب به خودت باش. به زودی میبینمت. Cold now.